سلام مریم جون، خیلی خوش اومدی به یکی اپیزود همگام. خیلی خوشحالم که امروز تو رو کنار خودمون دارم. مرسی که قبول زحمت کردی. میدونم به وقت الان که داریم ضبط میکنیم جمعه شب تو هست، خسته کوفته آخر هفته، ولی این تایم رو گذاشتی و خوشحالم که دارمت. مریم جون، میخوای اول خودت یه مقدار معرفی بکنی برای بیننده و شنونده های عزیزمون؟ آره حتما. سلام ایراد جان، ممنون از تو و منم خیلی خوشحالم اینجام و اینکه نگران جمعه شب نباش. جمعه شب خیلی خوبه، من جمعه شبا خیلی خوشحالم چون که دیگه استرس کار و روز کاری و اینا تموم شده و اه، همه چیز خوبه تا ببینیم هفته دیگر رو چی کار میکنیم. من خب اسمم که مریمه، مشخصه. من و هیراد فکر کنم الان از 2000 قبل 2016 از 2015 اینا فکر کنم ما هم دیگر میشناسیم. داره کم کم میشه نزدیک به 10 سال که همو میشناسیم. ماجراهای طولانی از یه جای دور تا رسیدیم به این که الان من اینجام. من الان در حال حاضر ساکن شهر لکزینگتون ایالت کنتاکی آمریکا هستم. شغلم توی دانشگاه ویرجینیا تک توی شهر بلکسبرگ ویرجینیا هستش و ریسرچ فکالتی هستم اونجا. دخترم، مادرم و همسرم، هر ستای اینها رو دارم، به اضافه اینکه یه شغل بیرونی هم دارم و یه آدم خوشحالی هم هستم این دور و بر دیگه. مرسی ازت. آره، برای من اصلا یه اتفاق نابیه که اصلا این پادکسته که شروع شده برای اینه که من با اونهایی که میشناسمشون صحبت کنم، این صرفا اونهایی که توی حلقه اول دوستانم هستن، یا برم آدمای تازه‌ای رو باشون آشنا بشم و بیارمشون اینجا، یا اینکه واقعا افرادی که میدونم چه چالش‌هایی رو طی کردن. و مریم یکی از اون سلبریتی هاییه که سخت میشه پیداش کرد و خوشحالم که دارم. تاپیکی هم که تاپیک تحقیقاتی هم کار میکنی خیلی جذابه. اپیزود تو عنوانش رو پیدا کردن واقعا یکی از راحت ترین عنوانا بود. اسپیس مامی یا مامان فضانورد، بخاطر اینکه رشتت به سمت اصلاح هم کن استروفیزیست هستی. من استروفیزیسیست بودم و هستم و الان 2 سال و نیمه که استرونامر هم هستم، ولی دخترکم فکر میکنه من استرونات هم هستم و فکر میکنه من صبح به صبح میرم توی اسپیس میشینم کار میکنم برمیگردم. حالا تا تفاوت اینا یعنی استرونات اونیه که توی فضاست؟ ببین این ستایی که گفتم، استروفیزیک در واقع اون بخشی از شناخت کیهان و اینها هست که پایه علمی و تئوریش رو بررسی میکنه. یعنی شما فیزیک زیادی باید بلد باشی و فیزیک اتمی خیلی زیادی و میره سمت سیمولیشن و تئوری، تمامش فیزیکه. این میشه استروفیزیکس. استرونامی اون به اصطلاح شخصی هست که به طور اکسپریمنتال و ابزرویشنال کیهان رو بررسی میکنه، یعنی مستقیم با تلسکوپ ها کار میکنه و مستقیم با دیتای دست اول کار میکنه، دیتا رو فیت میکنه، آنالیز میکنه. برای اینکه بتونی دیتا آنالیز کنی و این کار رو بکنی توی استرونومی، دانش به اصطلاح آمار، استاتیستیکست و باز همون حالا کدینگ و فیت کردن و اینات باید بالاتر باشه. ضمن که خب بک‌گراند فیزیک هم میخوای، باید بتونی اون دیتا رو بفهمی. و خب تکنیکال تلسکوپ ها با هم خیلی فرق دارن، تکنیکالاشون رو باید بلد باشی، پایپلاین های مختلف دارن. اینا میشه استرونومی و استرونات همونیه که لباس قشنگ فضانوردی رو میپوشه و میره اون بالا که مستقیم اونجا تحقیقات و کار انجام میده که خب فضانورد بودن دیگه اصلا یک چیز جداست، بخشش کلا فرق. یه بار استاد پی اچ دی ازم پرسید که دوست داشتی بری اسپیس؟ گفتم خیلی. گفت که میدونی که یه راه ساده ترم داره، اونم کوکه. ولی آرزوی همیشگی بوده. من یه موقعی که توی مدرسه میگفتن انشا بنویسید در آینده میخواین چی کاره بشین، نوشتم فضانورد. بعد اون موقع همه دوستان میخواستن دکتر شن، من میخواستم فضانورد شم.
ولی آره حتی الان گاهی بهش فکر میکنم، میبینم که مثلا آیا اگر یه فرصتی مثلا بشه، حالا اون بخش پولی و توریستیشو که فکر نمیکنم هیچ وقت بشه، خیلی گرونه، ولی مثلا اینترنشنال اسپیس استیشن یا اینا، مثلا حالا تو ذهنم آیا میتونم همچین کاری بکنم، آیا دوست دارم، دوست خیلی دارم، ولی نمیدونم دیگه الان انقدر وابستم که اگر روزی بشه حاضرم این ریسکو بکنم یا نه، نمیدونم. ولی آره رویام بوده، همیشه بوده، ولی خب همون موقع ها هم میدونستم دست نیافتنیه. ولی نزدیک شدم تا جایی که میشد. به فیزیک اتمی و فیزیک اشاره کردی. من همین دیروز داشتم با منیجرمون صحبت میکردم که رفته توی ساختمون فیزیک دانشگاه ادلید، جاش عوض شده و اشاره میکردش که یه خانومی هست و میگفتش که من برای اینکه بخوام دستشویی خانوما رو پیدا بکنم، اصلا یک از ساختمون قدیمی دانشگاه ادلید، ساختمون فیزیک، و باید برم دور بزنم و نزدیکترین دستشویی من خیلی دوره. و من یاد فیلم تری فیگرز، هیدن فیگرز، که در مورد اون دخترایی که قصه فکر کنم آپولو رو معادلات ریاضیشو حل میکنه و بحث این که اصلا دخترها اصلا چه معنی داره که به سمت فیزیک باشن اینا. تو چی شد اصلا رفتی سمت فیزیک؟ اول یه نکته راجع به دستشویی دپارتمان فیزیک بگم. ببین دپارتمان های فیزیک در تمام دنیا و تمام دانشکده ها همینن، بدترین، زشترین و زمخترینن. این خیلی نرماله. این که چی شد من رفتم فیزیک، خب برای ماها فکر کنم خیلی ملموسه، فیزیک قبول شدم صرفا. نمیخواستم رتبه‌ای که آوردم ترجیح میدادم که برم، دوست داشتم، علاقه خیلی زیادم اون موقع به مهندسی مکانیک بود، خیلی دوست داشتم مهندسی مکانیک برم، ولی اون دوست عزیزی که کمک کردن به عنوان مشاور که من انتخاب رشته بکنم، یه چند تا مهندسی مکانیک خیلی بالا بر من زد و بعدش هم خودش تصمیم گرفت که چه چیزهایی بزنه. فیزیک زد، شیمی زد، بعد یعنی خیلی اطلاعات زیادی ندارم که چی کار کرد، ولی خب این وسط مهندسی مکانیک زد و بعدش فیزیک زد و خیلی به من گفت که فیزیک شبیه به مهندسی مکانیک. من به فیزیک علاقه نداشتم، در تمام طول تحصیلم به هیچ عنوان علاقه نداشتم و وقتی که قبول شدم خیلی گریه کردم، گفتم من نمیخوام برم، میخوام صبر کنم مهندسی مکانیک. و خب اون موقع ها نمیدونم الان قانون چجوری، اون موقع دانشگاه دولتی وقتی قبول میشدی روزانه دیگه 2 سال منع کنکور داشتی و قشنگ یادم رو پله های خونه نشستم، پله که میرفت به سمت زیر زمین، و گریه کردم، گفتم نمیخوام برم. مامانم اومد گفت که اصلا چیزی نداریم، نمیخوام برم و اینا نیست و باید بریم. و رفتم و نشون به اون نشون که هنوز دارم میرم توی این راه دیگه ادامه پیدا کرد. همه تنافرم از فیزیک توی دوران لیسانس، سالهای آخر لیسانس چرخید و خیلی شدید علاقه‌مند شدم به فیزیک ذرات بنیادی و خیلی خیلی شدید علاقه‌مند شدم و برای ارشد تلاش کردم، فیزیک ذرات بنیادی خوندم، خیلی موفق بودم. از یک آدمی با معدل خیلی پایین توی دوره لیسانس شدم معدل 19 خورده‌ای توی ارشد. خیلی دوست داشتم فیزیک ذرات بنیادی رو و همون فیزیک ذرات بنیادی تهش تز ارشد من میرسید به اون موقع ها دنبال ذرات بنیادی بودن که ماده تاریک رو تشکیل میده و این چیزها رو تشکیل میده، و رسید به هیگز و بوزون‌های هیگز و نهایتا از اون ور علاقه‌مند شدم به کیهانشناسی. همون موقع ها با یه سری استاد توی IPM ایران میشد چی اینترنشنال فکر کنم فیزیکس اند متماتیکس سنتر، یه چیزی توی مایه بود. اونجا در ارتباط بودم، چند تا استادا بودن، میرفتم میومدم کنفرانس های سمینارهای استرونومی و اینا رو شرکت میکردم و نهایتا هم که رسیدیم به اینجا. تصور میکنم خیلی هاتون اینجوری بودین، یعنی اون کوهورت افرادی که داشتین ورود کردین که فیزیک بخونید توی اون دانشگاه برای لیسانس، همه افرادی بودین که مثلا یعنی اینجوری بود که مثلا میخواستن برن یه رشته دیگه، حالا اومدن اینجا همه توی یک مود هستن، خب حالا اینجا برای چی اینجا هستیم، اینجوری بود؟ کسایی هم بودن که کسایی بودن که هدفشون این بود برن آموزش و پرورش نهایتا، و اومده بودن فیزیک بخونن که بعد برن معلم فیزیک شن یا دبیر فیزیک شن. اینها هم بودن ولی
من زمان خودم کسی رو ندیدم که عاشق فیزیک بوده باشه، ولی بعد خودم دیدم، خواهرزادم رو دیدم که فقط به خاطر اینکه فیزیک بخونه، یعنی مهندسی مکانیک دانشگاه صنعتی اصفهان قبول شد، به زور من رفت، من اجازه ندادم بره فیزیک بخونه، نذاشتم فیزیک بزنه، رفت مهندسی مکانیک خوند. من که اومدم آمریکا دیگه دید دست من ازش کوتاه شده، رفت تغییر رشته داد، رفت فیزیک خوند و الان همینجا آمریکا ورده من داره دکترای فیزیکشو میگیره. یعنی من به جز این یک آدم اون موقع تو ایران کسی رو ندیده بودم که از سر یا اجبار یا تصمیم بر اینکه دبیر بشه نیومده بود. دایورسیتیتون چجوری بود؟ چه تعداد زن بود، چه تعداد مرد بود توی موقع لیسانستون؟ با یک کلاس 20 نفره بودیم که 3 تا مرد بیشتر توی کلاسمون نبود، فقط 3 تا. دقیقا برعکس رشته های مهندسی دیگه. و از اون 3 تا هم اگه درست یادم باشه یه نفرشون همون سال اول اون موقع هم یه چیزی مثل مچ کردن بود که اگه بعد این یه جای دیگه یه چیز دیگه قبول شده باشی و اینا، اصلا اون رفت آخرش از اونجا رفت مهندسی یه جای دیگه. ولی دایورسیتی تقریبا وجود نداشت و هممون خانوم بودیم اکثرا. بریم وارد همین قصه زن بودن. الان که ما داریم صحبت میکنیم تقریبا یه مقدار بیشتر از 24 ساعت از زمانیه که پرستو احمدی و تیم بند آقایونش جسارت وحشتناکی به خرج دادن و دنیا رو تکون دادن. این چالش زن بودن در ایران رو میخوای در موردش صحبت میکنی؟ تو به هر حال تو اون سیستم تربیت شدی، با خیلی از مانع‌های مرئی و نامرئی جنگیدی و الان اینجا هستی. در مورد پرستو واقعا درود به شرفتون. من نمیدونم اگر ما گوشت و پوست و استخونیم اونا چیان که همچین شجاعتایی دارن و اصلا تصورش از مغز من خیلی بیشتره. در مورد زن بودن تو ایران، ببین اول اینو روشن کنم، من از یک خانواده غیر سنتی اومدم، خانواده‌ای که حالا نمیتونم بگم، شاید بهتر باشه بگم غیر مذهبی یا خیلی ملایم مذهبی و خیلی ملایم سنتی. یعنی خانواده من جزو خانواده خیلی روشنفکر تلقی می شدن و خانوم ها توش مستقل بودن. مادر من از همون قبل از ازدواجش مستقل بوده، همیشه مستقل بوده و مادر بسیار قوی دارم. خواهرای من مستقل بودن، ولی با اینکه من تو همچین خانواده‌ای بودم، پدر من آمریکا تحصیل کرده بودن، باز هم سختی داشتم برای اینکه جامعه اینجوری یاد داده بود به همه، چه خانواده‌ای من مثل من و خانواده‌ای که بسته در بودن، چقدر سخته. و زن بودن توی ایران خیلی سخت بود. ولی یه چیز جالب این بود که من تا وقتی که بودم هنوز اونقدر نفهمیده بودم که چقدر سخته این زن بودنه. سخت بود، خیلی جاها اعتراض میکردم، از همون نوجوانی اصلا اعتراض میکردم به فرقی که توی یه سری مسائل من با برادرم دارم. من یه برادر بزرگتر، یه برادر قبلم و یه برادر بعدم دارم و نسبت به هر دوشون دیسکریمینیشن وجود داشت، چون که بزرگتره چون که کوچیک‌تر. حالا بزرگتر من قبول میکردم، کوچیک‌تر خب چرا من باید باز اون یه آزادیایی داشته باشه که من نداشته باشم، یا حتی اون اجازه داشته باشه یه جاهای آزادی‌های منو کنترل کنه. ولی اعتراض میکردم، اعتراض ها رد میشد، بعد میدیدی خب همه همینن و انگار از اول به تو یاد دادن که بجنگ، باید بجنگی برای همه چیز. تو خیابون باید خیلی مواظب خودت باشی برای هر کاری، برای هر کار عادی که یکی از پسرایی که دوست عادی تو انجام میده تو باید چند برابر بجنگی. اینا عادی بود تا وقتی که اومدم اینجا و اون مرزا یا نمیدونم اون فشارا برداشته شد و تازه فهمیدم ای وای من تو چه شرایطی بودم و الان زنها تو چه شرایطی هم توی ایران و من اینجام چقدر راحتم. و هیراد یک مدت طولانی طول کشید، شاید 100% هم خوب نباشه ولی خوب نشده باشه، ولی هنوز یه سری از اون بریرها توی مغز من هست. یعنی هنوز اینا از تو ذهن من نرفته کنار. یعنی من خیلی اوقات میرم، یه مثال خیلی خیلی سادهش اینه که اون موقع‌هایی که قیام ژینا توی اون چند سال پیشی که قیام ژینا توی اوجش بود، یه شب ما از مهمونی برمیگشتیم، دیر وقت بود، من و همسرم تو ماشین بودیم، خیلی دیر وقت بود، سر یه چهارراهی وایستاده بودیم و سر یه چهارراه مقابل ما که چراغ برای ما قرمز بود برای اونا سبز بود، یه
دسته زیادی موتور رد شد. این مثلا کورس موتورهای هارلی دیویدسون یا اینا. الان که دارم تعریف کنم باز داره حالم بد میشه. به حدی حال من بد شد و من به حدی ترسیدم، یعنی دستم گوشم رو دست همسرم متوجه شد و گفتم که وای. گفت چی شده؟ بعد اصلا انگار یهو من برگشتم به این دنیا و فهمیدم که اوکی، من الان آمریکا، اینا اون موتورا نیستن. تو همون دوران اگر من اونم پیش اومد که من یه ون سفید ببینم توی خیابون که مال تبلیغ یه شرکت این کولر و تعمیر کولر و ایناست و این خط سبز دورشه و قشنگ فشار من تو خیابون افتاد و حالا من بد شد. منتظر بودم که خب الان این ون میخواد منو ببره. یعنی نزدیک 9 سال از اومدن من داره میگذره و اینا هنوز هست. حالا داخل ایران چقدر با همچین چیزایی مواجه بودیم که خیلی سخت‌تر. یه تجربه خیلی جدیدم اینه که من اخیراً ایران بودم و یکی از روزایی که ایران بودم تصمیم گرفتم که یعنی با همسرم رفتیم بیرون یه مقداری بریم خیابونایی که قبلا با هم میگشتیم و بگردیم، بریم سمت ولیعصر، بریم اونجاها و من در اثر سرایت شجاعت دختر ایران اون روز شال با خودم نبردم، با تیشرت و شلوار رفتم و نمیتونم تعریف کنم. هرگز اون 4-5 ساعت قابل قیاس نیست با 9 ساعتی که من توی آمریکا دارم بدون حجاب بیرون میرم. من توی شهر خودم، توی کشور خودم، خیابونای خودم قدم میزدم، بارون میومد بدون اینکه حجاب داشته باشم و فهمیدم که از روزی که فهمیدم که خب حجاب چیه تا اون لحظه، تا چند ماه پیش من این عقده رو داشتم و این حسرت رو داشتم که خیلی سنگینه. فکر نمی کنم درکش راحت باشه به جز برای کسایی که تجربهش کردن و واقعا زنای ایران، دخترای ایران دهن آدم باز میمونه از شجاعتشون. دمشون گرم. اصلا هیچی جزی نمیتونم بگم. دنیا داره بهشون میگه دمشون گرم. واقعا دقیقا همینطوره که میگی. بعد ارشدت تو الان گفتی بابات آمریکا بود، درسته؟ این که پدر آمریکا تحصیل کرده باعث شدش که امریکا رو انتخاب بکنی یا این که دلیل دیگه ای داشت؟ نه، پدر من اصلا علاقه نداشت که ما آمریکا بیایم، هیچ وقت حرفشو نمیزد. خودش یه دوره 3-4 ساله آمریکا بود و برگشته بود همون خیلی سال پیش، 50 سال پیش ایران و کلا پدر من آدم اهل مهاجرتی نبود و مهاجرت رو برای بچه هاشم دوست نداشت. میگفت خوبیم دیگه، همه دوره هم دیگه، چه کاریه. حالا اون موقع خب هنوزم اوضاع ایران، موقعی که من، خودت میدونی 2015 اینا که ما دیگه شروع کرده بودیم 14-15، هنوز وضع اونجوری نبود که نگران کننده بشه، حالا ترسناک بشه. نگران کننده که شده بود ولی ترسناک نبود حداقل. ولی نه، حقیقت ماجرا اینه که من نه قصد اپلای داشتم، نه قصد مهاجرت داشتم و اونی که اومد و آیدیا رو گذاشت روی میز همسرم بود. خب اون موقع همسر من کار میکرد و جایی که کار میکرد درآمد خوبی هم داشت، جای خوبی بود، ولی از یه جایی به بعد به خاطر اینکه شرکتی که کار میکرد واردات و صادرات و اینام انجام میدادن، مثلا فهمید که آقا اوضاع داره بد میشه. دلار الان مثلا خریدایی که ما قبلا می‌خواستیم پولش رو بدیم الان باید با دلار جدید بدیم. اون موقع تازه دلار از 1000 خورده اگه یادت باشه شده بود 2700 تومان و بهتره که الان یه راه دیگه پیدا کنیم. تصمیم، یعنی پیشنهاد همسرم بود، تصمیم 2 نفره بود. من خیلی خوشحال شدم که یکی دیگه برام تصمیم بگیره و تصمیم به این خوبی بگیره و خب میدونستیم کار 2 نفر است و هر دو شروع کردیم زبان خوندن و اپلای کردن و خب هیراد با رشته من توی ایران واقعا نمیشد کار کرد. با فیزیک خودت میدونی همون، یا باید میرفتم سمت آموزش و پرورش که علاقه اصلا نداشتم و اصلا هیچ کار دیگه نمیشد کرد. حالا من اون موقع امتحان دکترا هم داده بودم، دکترا دانشگاه آزادم قبول شده بودم، دولتی اصلا ندادم. علوم تحقیقات قبول شده بودم اگر اشتباه نکنم، یا تهران مرکز یادم نیست. و مثلا اون موقع بود که یه بحث این بود که، یعنی یادم یه سری نامه گرفته بودم که اگه معدلت از یه حدی به بالا بشه مثلا انقدر تخفیف میگیری، بیا ثبت نام کن. تو اون فکر هم بودم ولی دیگه
گفتیم بذار ببینیم چی میشه، حالا اپلای میکنیم و زبان بخونیم و دیگه شروع کردیم اپلای کردیم. و انتخاب کنتاکی به خاطر همسرت بود یا؟ ببین من دو تا شرط رو باید کنار هم میذاشتم. یکی اینکه ما باید دانشگاهایی رو انتخاب میکردیم که همزمان پروگرام معدن و فیزیک دارن یا حداقل خیلی نزدیک به همه. نمیخواستیم بیایم اینجا و جدا باشیم، میخواستیم پیش هم باشیم. پس یا باید این کارو میکردیم، یعنی قطعا باید این کارو میکردیم. و از یه طرف دیگه موقعی که ما جنبیدیم برای اینکه تصمیم بگیریم به اپلای کنیم، 3 روز بود تاریخ جیاری سابجکت، نه اون جیاری جنرالی که هممون دادیم، جیاری سابجکت 3 روز بود که تاریخش بسته شده بود. یعنی و رشته فیزیک جیاری سابجکت برای اپلای میخواست اون موقع ها، برش داشتن دیگه البته. و من حتی تماس گرفتم با نمیدونم کی تو سازمان سنجش، اون موقع دست سازمان سنجش بود که آقا میشه باز کنیم من یه نفر ثبت نام کنیم، که گفتم نه بابا این چیزا نیست. و من مجبور شدم اون شرط دانشگاه معدن و فیزیک رو بذارم کنار، اینکه فیزیک هایی که میگن شما 1 سال وقت داری جیاری سابجکت تو نمرش رو به ما بدی، پس میتونی بیای اینجا امتحان جیاری سابجکت تو بدی. و من تهش البته خیلی دانشگاه های کمی توی آمریکا پروگرام معدن دارن، معدن کلا زیر 10 تاست اگر اشتباه نکنم. و حالا این دوتا رو هم جمع شد رسید به 4 تا دانشگاه. من 4 تا دانشگاه اپلای کردم و همسرم هم همینطور. همسر من کنتاکی رو اوورد پذیرش گرفت، من کنتاکی رو پذیرش گرفتم. همسرم کنتاکی اسکول آف ماینینگ سالت لیک سیتی رو فکر میکنم اگه درست یادم باشه پذیرش فول فاند یا هاف فاند گرفت. و من به جز اینجا اوکلاهوما، یونیورسیتی آف اوکلاهوما و یه پارشال فاندم یونیورسیتی آف فلوریدا استیت یونیورسیتی هم گرفتم. این 3 تا پذیرش رو گرفتم، 2 تا فول فاند و فلوریدا استیت یونیورسیتی هاف فاند. هر 3 تاش پی اچ دی بود. کنتاکی دیرترین بود که به من خبر داد، اوکلاهوما خیلی زود بهم خبر داد و من دیگه داشتم قبول میکردم و که ایمیل دادم به اینجا که بابا یه خبری به من بدین، من میخوام اونجا رو قبول کنم دیگه، یه خبری به من بدین. برای اینکه علاقه‌مندم به این یکی، ترجیح هم این یکیه، به خاطر اینکه اوکلاهوما دانشگاهی که معدن داشت 1 ساعت خورده فاصله داشت با اون شهری که باید میرفت، ولی اینجا دانشکده فیزیک و معدن 10 متر با هم فاصله دارن، یعنی این ور اون ور یه حالت بلوار کوچیکه. و خب خدا شکر 2 روز بعد از اینکه من پیگیر شدم ایمیل کانگرچولیشن رو گرفتم و در یک اتفاق نادر هر دومون تونستیم بیایم یک دانشگاه و در 10 متری هم دیگه. صرفا اولویت شما این بوده که با هم باشین، ولی به این که حالا با کی قراره کار کنید یا مثلا چیز اصلا جز اولویت ها نبوده. ولی تو آره یا ببین همسرم بود، برای همسرم بود. من که میگم من خیلی اینجوری نبود که حالا خیلی هم دنبال تحصیل باشم و اینا. برنامه‌ای بود دیگه، منم شرکت کرده بودم، یه پارتی بود منم داشتم لباس میپوشیدم برم. ولی همسر من دپارتمان معدن دانشگاه کنتاکی، اون گرایشی که همسر من توش کار میکنه پروسسینگ، رنگ 1 بود اون موقع و خیلی آدمای بزرگی توش بودن و هستن و خیلی دپارتمان قویه. برای همسرم مهم بود که با کی کار میکنه و میگم منم اون وسطا حالا بودم و البته خب میدونستم که این آپشن رو دارم که فیزیک دانشکده محوره و شما لازم نیست استادت رو مشخص کرده باشی و بیای، شما بدون استاد میای 2 سال اینجا فرصت داری تا استادت رو انتخاب کنی. و یه چرخی زده بودم توی استادا و میدونستم که استادهای خوب هست، ولی واقعیت ماجرا اینه که اون موقع حتی هنوز انقدر اطلاعاتم زیاد نبود که من بدونم با ارشد ذرات بنیادی میتونم برم استرونومی و استروفیزیکس بخونم. اینو اصلا نمیدونستم. تو ایران اون موقع زمان ما یه اپلای ابراد بود که اگر یادت باشه هیچ منبع اطلاعاتی دیگه ای نداشتیم و من فکر میکردم همونی که ایران خوندی باید به اینجا بخونی. من توی لیست اساتید اینجا، اساتیدایی که
پارتیکل فیزیکس کار کرده بودن یا دیگه نهایتا استرینگ تیوری کار کرده بودن و میشد باز به سمت ضرب بنیادی برن رو پیدا کرده بودم و به اونا ایمیل داده بودم و با اونا صحبت کرده بودم که خب جواب همه هم این بود که ببین ما اینجا اصلا دانشجو با استاد کاری نداره 2 سال، شما میای 2 سال اینجایی، همه استادا میان هر هفته کارشون رو ارائه میدن و تو اون موقع تازه استاد رو انتخاب میکنی. و من مطمئن بودم که قرار بیام پارتیکل فیزیک کار کنم و بعد اومدم آمریکا اصلا با یه چیز دیگه مواجه شدم. به من گفتن آقا تو میتونی بری اصلا بیولوژی بخونی، اصلا اینجوری نیستش که مجبور باشی. و خب خوشحالم که من کلا آدم خوششانسیم، خیلی آدم خوششانسی خودم میدونم و این هم یکی از شانس‌های بزرگم بود که اومدم اینجا و بدون اینکه بدونم چه آدم بزرگی اینجا و توی این دانشگاه هست توی کنتاکی اومدم و حالا تا اینجا شانسم منو برد و بعد از شانسم هم مهارت‌های خودم از این نظر که طرفو متقاعد کنم استاد من بشه منو پیش برد و رسیدم به جایی که الان هستم. همون قبل از اینکه وارد این قصه این استاد گوگلیت بشم، گوگلی خفنت بشم، اینجوری شاید بهتر باشه بگم، این که گفتی میتونستم برم بیولوژی بخونم و یه مقدار بازترش میکنی چون برای من واضح نبودش که منظورش حالا بیولوژی مثال بود ولی منظورم رشته‌های اینتردیسیپلینری یا اینجا میتونی یه مستر بگیری و یعنی فقط کافی بود که از بچه‌های دپارتمان فیزیک خیلی بودن کسایی که رفتن سمت با استادایی که توی بایو هستن کار کردن. من سال اول رفتم دنبالش، من میتونستم برم توی مدیکال و اصلا رفتم استادم پیدا کردم و اتفاقا چند تا استادی توی دپارتمان رادییشن تراپی توی زیر مجموعه مدیکال کالج هستن که پیش فیزیک دارن و رفتم با اونا صحبت کردم و گفتم من علاقه‌ام که بیام اینور. گفتن باشه بیا اینور، بیا درسای ما رو یه سال بخون بعدش بیا باید درس پاس کنی و من برنامه‌م این بود که این کارو بکنم و راهش هم اینه که شما میای به دپارتمان فیزیک میگی که من به این دلایل علاقه‌مند هستم که نه به این دلایل من به این موضوع علاقه دارم و میخوام فیزیک رو مثلا پرتوشناسی فیزیک رو ببرم سمت پزشکی و توی این دپارتمان فیزیک هیچ کس نیست که این علمو داشته باشه. شما بیاین منو لینک کنین به دپارتمان به مثلا کالج آف مدیسین و منو ببرید اونور و این کارو میکنن و قبل از منم کسی بود که این کار کرده بود، باهاش صحبت میکردم، رفتم دیدم اونجا رو، میخواستم شروع کنم ولی یه مقداری خارج از توان من بود. دیدم خوندن درس‌های پزشکی و آناتومی و این چیزا رو باید میخوندی، باید یاد میگرفتی. الان دوست خیلی عزیز من که با هم اتفاقا تو این گروه های ویزا بودیم و با هم اومدیم، فیزیک بود، با هم اومدیم اینجا، یه دانشگاه بودیم، 5-6 سال فیزیک رو با هم گذروندیم، همه امتحانا رو با هم خوندیم. الان اون توی بیمارستان داره کار میکنه پستاکشو و کارش همینه، بیشتر الان تو فیلد پزشکی وارد شده ولی هنوزم داره کورساشونو میگذرونه. یعنی الانم بهش گفتم بیا کریسمس پیش ما، گفت من امتحان دارم باید درس بخونم نمیتونم بیام. یعنی که سخته، خیلی سخته و من اون سختی رو قبول نتونستم بکنم ولی آدم‌های خیلی اسمارتی هستن که قبولش میکنن ولی خیلی شدنیه، تغییر گرایش خیلی شدنیه، خیلی خیلی زیاد. خیلی هم میرن صرفا به خاطر اینکه اون رشته که تو ایران خوندن همون رو میخوان پیدا بکنن توی مثلا فکالتی ها و گیر میکنن توی یه ربیت هولی. بلد نیستیم، آموزشش رو نداریم و همین کاری که تو داری میکنی خیلی کار درست و خوبیه. بچه‌هایی که اومدن اینجا و میدونن دیگه باید اطلاع رسانی کنن. الان بلاگرهای خوب خیلی هست که بلاگرهایی هستن که تجربه‌های اپلای رو شیر میکنن و اونا هم میگن و خیلی خوش به حال بچه‌هایی که الان میان با چشم بازتر و دست بازتر میان. مثلا بریم سراغ استاد گوگلی خفنت. 41,000 سایتیشن، اچیندکس 83. چجوری دیدیش؟ کی باش آشنا شدی؟ کی فهمیدی همچه آدمی اونجا هست؟ ماجرا از اینجا شروع شد که من سال اول و مشغول پاس کردن کورس هام بودم و بر خودم از این ور به این ور میچرخیدم و نمیدونستم که راهم چیه، چی کار میخوام بکنم. اما یه تکلیفی با خودم معلوم بود، اینکه من آدمی نیستم که بگم ببخشید فلان کارو نمی‌کنم چون بهش علاقه ندارم. من آدمیم که واقعا ایدئولوژیم این بوده که کاریو که یاد بگیرم بهش علاقه من میشم. علت اینکه به کارا علاقه ندارم اینه که بلدشون نیستم. دنبال چیزی به نام علاقه نبودم.
چون دیگه اون ریشه علاقه با این رشته فیزیک رفتن قطع شده بود، رفته بود. و در واقع هیچ وقتم نمیدونستم به چی علاقه دارم. نمیدونم، خیلی آنست باشم، هیچ چیزی نیست که بگم من اگر میرفتم این رشته بهترین میشدم، نه. و دنبال چیزی میگشتم که به من یک آیندهی بده که میتونم روش حساب کنم. این برام مهم بود. و اون موقع تعریفم این بود که دوست دارم راحت کار پیدا کنم. از سختی‌های کار پیدا کردن برای کسایی که روی ویزا هستن و پوزیشن بعدی شنیده بودم. من درس کوانتوم داشتم با یک استادی که توی دانشگاه ما خیلی معروفه، پروفسور مورتی، و ایشون خدای کوانتوم و به اصطلاح فیزیک کاندنس ماتر تیوریه. اصلا این آدم خداست. نمیدونم دوستانی که اینو گوش میدن یا نه چند تاشون فیزیک خوندن، چند تاشون شانکار رو میشناسن. ما کوانتوم شانکار رو میخوندیم ایران توی فوق لیسانس و دکترا، و اینجا هم کوانتوم شانکار. این شانکار که یک پروفسور هندیه، توی عمرش 2 تا دانشجو داشته و یکیش این استادی بود که من اینجا باهاش کوانتوم هم میگذروندم و اسم بچه‌ش هم گذاشته بود شانکار. یعنی اینجوری علاقه و عشق اینجوری اومده بود. و این استاد خیلی آدم باحالی بود، خیلی زیاد. یه روزی من رفتم بهش گفتم که آقای مورتی، من تو رو خیلی قبول دارم و من تازه از ایران، و خیلی هم ایران شعر میخوند، شعر حافظ بلد بود، خیام بلد بود، ایرانو دوست داشت، فرهنگ ایران. گفتم ببین تو تا حدی با ایران آشنایی و من اومدم اینجا گیجم، با کی کار کنم؟ بعد بهشم گفتم با خودت نمیخوام کار کنم، کار تو رو دوست ندارم، خیلی تئوریه. گفت یه چیز جالب در مورد شما ایرانی‌ها من ابزرو کردم تو این همه سالی که اینجام، اونم این که بچه‌های فیزیک ایرانی همشون در این گرایش کاندنس ماتر رو، ماده چگال رو باز میکنن میرن اونجا. چرا؟ گفتم خب آخه خیلی به مهندسی نزدیکه، اون جابایی که بعدش پیدا میکنی توی این خیلی به مهندسی نزدیکه. گفت که نه نکن این کارو. گفت شماها قدر استرونومی رو نمیدونین، چرا نمیرون اونور؟ این حرف زد، این جرقه تو ذهن من خورد که یادته مریم که چقدر دوست داشتی. و این آدم جرقه رو به من داد و گفت ببین یک نفر تو این دپارتمان هست که اون موقع اصطلاحش این بود، گفت این آدم مثل مکدونالد میمونه، تو هر شهری یه عالمه شعبه داره تو این آمریکا، همه آمریکا و همه اروپا میشناسن این آدم. اگر بتونی با این آدم کار کنی خیالت راحت دیگه خواهد بود. اما متاسفانه این آدم دانشجو پی اچ دی قبول نمیکنه. من گفتم ای بابا، خب آخه این چرا میگی پس؟ گفت فقط خواستم بدونی که مثلا دورمان یکی مثل این باشی. بعد من با یه سری بچه‌هایی که از هند اومده بودن و معمولا دوستایی که از هند میان فیزیک قوی دارن و خیلی هاشون استرونومی خیلی قوی بلدن، چون که هند خیلی خوب حرف برای گفتن داره در زمینه اسپیس و خیلی هاشون با مثلا اون موقع ما سال اول بودیم اینا مثلا آلردی 60-70 تا سایتیشن داشتن اومدن، من اصلا مقاله مثلا نداشتم. اینا به من گفتن، با یه 2 تا از اینا صحبت کردم، گفتن آره فلانی اچ ایندکسش اینه، سایتیشنش اینه. حالا اون موقع مثلا هنوز به 41,000 تا نرسیده بود، ما 5,000 تا 5,000 تا جشن میگیریم، برگردی با هم میریم یه جشن میگیریم، ولی اون موقع یادم رو 30,000 تا شاید بود. و من رفتم پیشش گفتم که آقای دکتر فرلند، آیا بنده رو میپذیرید؟ گفتن که خیر. یه کاغذ هم موقع به ما داده بودن که برید دیگه ادوایزرتون رو پیدا کنید و امضا کنه که اجازه میده. گفتش که من الان 3 تا پستاک دارم، 5 سال پیش آخرین دانشجو پی اچ دیمو گریجویت کردم و برنامه‌ای برای دانشجو پی اچ دی ندارم. گفتم خیلی خوب، پس بیا لااقل به من یه چیزی یاد بده. گفت بیا برو یه درس 2 واحدی ایندیپندنت کورس بگیر، ریسرچ کورس بگیر، من به تو استرونومی یاد میدم. گفتم باشه. دویدم رفتم و یه ایندیپندنت کورس گرفتم و یه مقاله به من داد، گفت خیلی خوب بیا برو اینو بخون، هر هفته بیا به من ارائه بده. دیگه این شد که من این آدم رو ولش نکردم. من همین جوری دم دفتر این آدم، این بنده خدا میرفت راه بره میومد میدید من دم دفترش وایسادم کاغذ به دست، میومد بره آب بخوره میدید من لپتاپ به دست اینجوری دم دفترش وایسادم. بعد اون موقع لپتاپ منم یه موس با سیم بهش وصل بود، همیشه آویزون بود رو زمین. بعد یه روز اومد اینجوری یه دونه موس به من داد، گفت اینو بگیر، بی سیم بود. گفت اینو بگیر، اینو با خودت ببر بیار بذار تو جیبت. و من 1 ترم با این آدم کورس داشتم. بعد 1 ترم بهش گفتم، رفتم دوباره اون کاغذ رو آوردم، گفتم اینو امضا میکنی؟ گفت بده به من. گرفت امضا کرد،
اصلا راضی نبود، کاملا مشخص بود که مجبورش کردم، ولی قبول کرد و خیلی سر صدا کرد توی دانشکده که فلانی دانشجو قبول کرد. و جانم برات بگه که حالا ما خیلی باندینگ خوبی با هم برقرار کردیم، الان یه جورایی شاید بگم یکی از بهترین دوستای من این آدم. و به قول همه میگن که دیگه الان بنده ناف من اصلا بهش وصله، ما جدای ناپذیر شدیم. ولی بعد از منم دیگه این داستان پی اچ دی قبول، دختر دانشجو فیمیل پی اچ دی گرفتن شروع شد و بعد از من چندین دانشجو فیمیل پی اچ دی دیگه گرفت و خدا رو شکر همچنان هم داریم کار میکنیم. و این که میگم خوش شانسم، این شانس من بود. این آدم توی دانش فیزیک اتمی، یعنی توی استروفیزیکس شماره 1 دنیا میتونم بگم، یا حداقل جزو 5 تا بهترین های زنده دنیا هست. کتابی که نوشته رفرنسه که تدریس میشه و مهمتر از همه اینه که 45 ساله که این آدم صاحب یک کده که 45 ساله به طور مستمر تمام پیپرهای استرونومی، استروفیزیک، مدل سازی هاشون با اون کده و ناسا 45 ساله که به طور نان استاپ داره این کد رو فاند میکنه. هر تلسکوپ جدیدی که ساخته میشه و لانچ میشه، ما کدو کیپ اپ میکنیم با تکنولوژی جدید، کد میره بالا. و همچنان همین دیروز پیروز من داشتم یه تاک میدادم دانشگاه میشیگان و یه اسلاید نشون دادم از سایتیشن هایی که این کد داره هر سال میخوره و در واقع نشون میده چقدر داره استفاده میشه و هر سال داره سایتیشن ها بیشتر و بیشتر و بیشتر میشه و این آدم یه دانش بسیار عظیمی از فیزیک اتمی و ریاضیات داره و فیزیک تئوری داره و خیلی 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 انسان بزرگیه جدا از اون همه علم و دانشش. حالا مکدونالد که گفتی، یه مکدونالد ابزرویتوری هم دارین دیگه. حالا مکدونالد چیزام نگفتی، حالا یه ابزرویتوری هم دارین مثل مکدونالد توی تگزاس. نه ولی من منظورم مکدونالد فست فود چین مکدونالد بود. ولی خب اوکی. حالا این استاد خفنت چی شد که کاملا دیگه آکادمی اومد، یعنی نرفت به سمت این که حالا من فقط توی ناسا باشم، دم دست نباشم، اون پشت کلی کارهای خفن بود؟ عاشق کارشه، عاشق ریسرچه و یه جورایی سرنوشت کشوندتش به این شهر. اومده این شهر اولین بار به خاطر یک آدمی به نام آستر براک که Speaking of the Devil نویسنده این کتابی هست که همش دست منه، البته هر دوشون نویسنده این کتابن ولی نفر اول. اون اومده دنبال این که با این کار کنه، با این آدم کار کنه و از قضا همسرش هم که اهل کالیفرنیا بوده و دانشگاه برکلی تحصیل کرده، عاشق اسب بوده. خب شهر ما پایتخت اسب آمریکا حساب میشه دیگه و اون از شدت اینکه عاشق اسب بوده اومده بوده تو این شهر که به خاطر مسابقات اسب دوانی و اسب و اینها توسط این آقای پروفسور آستر براک با هم آشنا میشن و دیگه موندگار میشن اینجا. البته استاد من چندین سال میره اوهایو استیت یونیورسیتی، اونجا بوده، در واقع تنیورشیپش اونجا میگیره و اونجا استاد بوده تا اینکه اینجا دانشگاه یونیورسیتی آف کنتاکی بیت میکنه، آفر اونجا رو و میخوانش اینجا. بیشترم به خاطر اینکه الان در واقع کد تحت سرپرستی دانشگاه یونیورسیتی آف کنتاکیه، یعنی همه کردیتی که کد داره میگیره برای دانشگاه هم هست و همه پولی که کد داره میاره برای این دانشگاه میاره دیگه و به خاطر همین میخواستن که اینجا داشته باشنش و اومده و دیگه اینجا هم موندگار شده. آدم سازگار با سیستم و چارچوب و پولیتیکال فریمز و این چیزایی نیست. یعنی آدمیه که میخواد رها باشه، خودش رئیس خودش باشه خودش، و شاید اون یکی از چیزهاییه که دوست داشته که اینجا بمونه و همینجا باشه. همچین آدمیه. پس یکی از اون دلایل ایندیپندنت بودن و بایاس نبودن حالا کورپوریت یا بحثای گاورمنت و اینا میتونه باشه. این کدی که اشاره میکنی اشاره هم کلادیه دیگه، درسته؟ کلاودی. بله. میخوایی توضیح بدی اصلا این کلادی چی هست؟ ببین کلاودی یه کدیه که
میاد یه سری ورودی از شما میگیره، یه در واقع ابزرویشن شما رو میگیره. شما یه چیزی اینجا دیدی، تلسکوپ یه چیزی دیده. کلاودی میاد برای شما با توجه به فیزیک یه عالمه سیمولیشن انجام میده تحت شرایطی که با فیزیک همخوانی دارن. سیمولیشن توی اسپیس انجام میده و ریزالت رو کامپر میکنه با اون چیزی که شما دیدی و اون وقت با این سیمولیشن ها میتونه تشخیص بده این ریزالتی که شما اینجا دیدی حاصل چه اتفاقی اونجاست. حالا این چجوری استفاده میشه؟ مثلا اینکه شما داری انقدر اکسیژن میبینی، انقدر توی اسپکترام، توی ما تنها چیزی که میبینیم نوره، طیفه، هیچ چیز دیگه ای نیست. ما طیف رو گرفتیم و میبینیم این طیف مثلا انقدر اکسیژن 3 با این طول موج توش ابزرو شده. کلاودی میاد به ما میگه که اگر انقدر اکسیژن 3 ابزرو کردی و سرعتش انقدره، دمای اون گلکسی انقدر بوده. اون گلکسی با این دما میتونه اینو برای شما پرودیوس کنه. یعنی در واقع کلاودی میاد به شما میگه اون بالا چه خبره، در حالی که هیچ وقت نمیتونی بری اون بالا. کدیه که مرتب داره سیمولیت میکنه و خود گری همیشه دوست داره بگه که ما اینجا یک جواب داریم. کلاودی پر سوال یا سیچویشن یا اون اتفاقی که اونجا افتاده رو برای ما تولید میکنه. بیس یعنی دیتابیس کلاودی یه مقدار خیلی عظیمی داده های فیزیک اتمیه که مرتب داره آپلود میشه. داده های ترانزیشن های بین لاین ها، انرژی های بین لاین ها و 100% فیزیک اتمی و شیمی بسیار زیادی پشتشه، شیمی اتمی و مولکولی که همش تهش برمیگرده به الکترون ها و برهم کنش های الکترون ها و این چیزا. با هم کاری که کلاودی میکنه این کار. و بیسش فورترنه یا فورتران بوده اول، یعنی کلاودی سالهای اول فورتران بوده. اگر اشتباه نمیتونم اینجا بگم دقیقا، نمیدونم کی، ولی منتقل شده به سی و سی پلاس پلاس. الان بیس سی پلاس پلاسه، ولی اسکریپتی که یعنی یوزر با خودت دیگه میدونی با اون سی پلاس پلاس پشتش کاری نداره دیگه. سری اسکریپت خیلی ساده نوشته میشه، خیلی ساده. یعنی ما انقدر ساده که می نویسیم تمپرچر 10,000 کلوین فلان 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 ران و کلاودی اینا رو میگیره و میبره ران میکنه. و گفتی پول میاره، آیا سابسکریپشن بیسته یا نه کلاودی 100% اوپن سورسه، 100% همه چیزش فریه. ما وبسایت داریم که از تمام دنیا حتی سوالاشون رو میپرسن که یوزرهایی که دارن استفاده میکنن مرتب داریم جواب میدیم. همه چیز فریه. پولی که کلاودی میاره گرانت هایی هست که با خودش میاره، چون که ما مرتب داریم گرانت میگیریم برای مینتیننس کد مینتیننس احتیاج داره، نیرو انسانیه که داره کد رو مینتین میکنه و اینکه هر تلسکوپ جدیدی که با تکنولوژی جدید میره بالا احتیاج داریم کد رو کیپ اپ کنیم، داده های جدید اضافه کنیم، چیزهای جدید اضافه کنیم. الان طول موج هایی که جیمز وب اسپیس تلسکوپ میبینه تا الان ما نمیتونستیم ببینیم و بنابراین تا الان توی دیتابیس ما وجود نداشته. ما باید مدل سازی های اونا رو بتونیم اضافه کنیم و مثلا اینجوریه که پول میگیریم، گرانت میگیریم که این کارا رو انجام بدیم. و کامیونیتی هم خیلی داره کمک میکنه. مثلا کامیونیتی که توی ایکس ری داره کار میکنه الان میخواد که ما کلاودی رو برای ایکس ری آماده کنیم، برای تلسکوپ های جدید ایکس ری که رفتن. کریزم که یک سال خورده پیش مثلا لانچ شد توسط ژاپن. همین اخیراً که میگم توی آگست ما دعوت شده بودیم ژاپن که یه ورکشاپ راجع به کلاودی برگزار کنیم و تقاضا ازمون این بود که بیشتر به بچهای به تیم ایکس ری براشون کیپاپ کنیم کلاودی رو، مثلا با کریزم. یعنی یه کلابوریشنی بین ما و تیم کریزم هستش که آقا بیایم ما چی لازم داریم، کلاودی رو چجوری برسونیم به اون تکنولوژی. و همین پول میاره. وقتی که European Space Agency ناسا خب با کریزم کار میکنه، یه بخشی از
کریزم مال ناسا. همین که اینا میان یه سایکل جدید تعریف میکنن که کال فور پروپوزال هست، ما یه پروپوزال می‌نویسیم که آقا ما میخوایم این بخش کلاودی رو کیپ اپ کنیم با کریزم و یه پستاک لازم داره، مثلا این کار انقدر منتورینگ از گری فرلند لازم داره، این پستاک کامپیوتر لازم داره، این پستاک سفر باید بره و پولو به ما بدید. و ما هر چقدر پول میگیریم دانشگاه یه بخش بزرگی به نام اوورهد میگیره. هر چقدر من پول بیارم 54% معادل 54% اون رو هم دانشگاه میگیره. یعنی اگر مثلا من بگم آقای ناسا $100,000 به من بده، در واقع باید بگم آقای ناسا $154,000 به من بده. من 100 تاشو برای خودم میخوام، 54 تاشو باید بدم به دانشگاه که یه دونه آفیس به من بده. در واقع افیلیشن به شما بده. و این پول آوردن به دانشگاه اینجوری میچرخه با این گرانت هایی که میاد و پول هایی که میاد میچرخه. و اگر اشتباه نکنم گری فرلند تا چند سال پیش، میگم چند سال پیش چون الان چند سال من آفیشالی اومدم بیرون از دانشگاه کنتاکی، دیگه آمار جدید رو نمیدونم، ولی بالاترین میزان گرانت رو به جز ما مدیکال رو حساب نباید بکنیم، بین ساینس و انجینیرینگ بالاترین میزان گرانت رو وارد دانشگاه کرده بوده تا حالا، چون 45 سال نان استاپ داره فاند میگیره، هیچ وقت یه دونه پروپوزال شکست خورده نداشته. اشتباه نکنم برکلی 100% اوورهدش به خاطر برندینگ آره. اسمش. ویجاتکی که هستی چند درصده؟ فکر میکنم 63% اگر اشتباه نکنم. دیگه پول فاندینگ بچه های آینده هم باید یه جایی تامین بشه دیگه، فقط از تیچینگ نمیشه. این که میگی اوپن سورسه، میبینی که ایرانی ها هم از داخل ایران ازش استفاده بکنن؟ آره میبینم استفاده میکنن، خیلی کم، شاید یک مورد فقط دیدم توی همه این سالها که ایمیل زده بود، سوال کرده بود و خیلی هم برام شیرین بود، ولی خیلی کم. بچه‌هایی توی ایران که استرونومی کار میکنن خیلی کم کارشون استروفیزیکس هست، خیلی بیشتر ابزرویشنال و اکسپریمنتال هستن اگر اشتباه نکنم تا جایی که من اطلاع داشتم. اگر هم توی ایران زیاد استفاده بشه من در جریانش نیستم، من توی این سال‌ها یه مورد دیدم، ولی خب حداقل میدونم که دسترسی دارن و میتونن استفاده کنن. واقعا این کاری که این دانشگاهی که کد دیولپ میکنن به صورت اوپن سورس خیلی کار بسیار ارزشمندیه برای جامعه. من خودم یادمه توی کار ارشدم یکی بچه‌ها که کارش زلزله بود، یه اپلیکیشنی داشتن برای اون تحلیل سازه ها زیر نظر زلزله برای بارهای داینامیک و اینها، که به من یه اپی معرفی کرد که زیر نظر داشت برکلی توسعه پیدا کرده بود و اون شد کلا کاری که من توی ارشدم انجام دادم. یعنی از اون اپ استفاده کردم برای تمام تحلیل ها و همیشه هم قدردانشون بودم. یعنی اون باعث شد بعدا من به این نقطه‌ای که حالا پی اچ دی شروع کردم رسیدم. خیلی مهمه توی پیشرفت تکنولوژی، هیچی مثل این کارهای اوپن سورس مهم نیست، چون وقتی پولیه یه جایی دست و پای آدم بسته میشه. اگر اشتباه نکنم 1 سال پیش یا 2 سال پیش مجله نیچر برای اولین بار اومد یه صفحه‌ای راه اندازی کرد یا یه ستونی راه اندازی کرد به نام کد آف آنر و اومد گفتش که آقا این کدهایی که اوپن سورسن و دارن اینجوری علمو پیش میبرن اصلا نباید نیاز به اپلای برای پروپوزال و فاندینگ داشته باشن، باید به طور پیوسته فاند بشن. و به عنوان توی اولین شمارهشون هم کلاودی رو صحبت کرد، مثالشون کلاودی بود و گفتن کلاودی کد داره انقدر سالانه سایت میخوره، سوسایتی داره کامل ازش استفاده میکنه و اصلا چرا این تیم مجبورن پروپوزال بنویسن؟ که خب حالا ما جدیدن تو پروپوزالمون از اون ریفر میدیم به اون نیچر که بابا ما چرا باید پروپوزال بنویسیم؟ خب باید بنویسیم، حالا فعلا که مینویسیم تا ببینیم که چی میشه. من یه تصویر ذهنی یادمه که تو اون اوایل که شروع کرده بودی داشتی رو کلاودی کار میکردی، اولین باری بودی که داشتی با ترمینال مثلا کار میکردی، شاید کد نویسی شاید اون موقع خیلی چیز نبودی. میخوای اون چالش ها رو هم در موردش حرف بزنی؟ چون به هر حال یه چیز تازه بوده دیگه، ورود کردی به از کامفورت زونت داری خارج میشی.
میخوایم خودتو پرزنت کنی چون قبولت کرده، حالا باید خب دیگه حالا من مثلا نفرم که قبول کرده، حالا باید این کارا رو انجام بدم دیگه. خیلی بد بود. ما با تو توی گروهی بودیم توی تلگرام که اکثرتون بچهای کامپیوتر بودید، خدای شکرت. اگرش درست یادت باشه چند نفر بودید و خیلی هم آدمای کمک کننده ای بودید. من یادمه که شماها همتون به من توضیح دادید که آقا ترمینال چیه، اصلا چیه اینا. خب من نمیخواستم برم به این گری فعلا بگم من حتی نمیدونم ترمینال چیه. و یه روز به من یه ایمیل داد که گفتش که این کارو اینو مرج کن and then make it. بعد من هی نگاه کردم گفتم خدایا این میکی دیگه من چی کار کنم تو ترمینال. بعد اومدم اسکرین شات این ایمیل رو گذاشتم تو گروه تلگرام، گفتم بچه‌ها من چی کار کنم، من نمیدونم باید چی کار کنم. بعد یکی از شماها به من گفت آقا بنویس تو ترمینال میک، اینتر رو بزن این میک میکنه. بعد پوش کن، میک کن، مرج کن، اینا تک کلمه هایی بود که یک کلمه است ولی من باهاش گریه کردم، باهاش پشیمون شدم از راهی که شروع کردم، باهاش احساس خنگی کردم، باهاش مخ شوهرمو خوردم که من بلد نیستم، من نخواهم تونست. ولی شد، تونستم و الان هنوزم ولی اونا ادامه داره، این تموم نمیشه. یعنی یکی از چالش‌های بزرگ من در زندگی که چند روز پیش داشتم به همسرم میگفتم اینه که هی دارم از کامفورت زونم خارج میشم. من آدم شجاعی نیستم، دارم از کامفورت زونم پرت میشم بیرون. در واقع خودم شاید اگر بودم همیشه میموندم توی اون کاری که بلدم، ولی هی دارم از کامفورت زونم خارج میشم و واقعا اولش فشاره، واقعا اولش اذیت میشی، شاید حتی تا آخرش هم اذیت شی. مثلا من اومدم رفتم ویرجینیا تک و آدمی بودم برای خودم، بین فیلد خودمون آدمی بودم که شناخته شده بودم بین سینیور ساینتیستای استروفیزیکس. منو میشناختن، من رو دعوت میکردن توی پروپوزال ها باهاشون باشم، فقط اسمم باشه. من توی خیلی مقاله هایی هستم که حتی فرصت نکردم بخونمشون، صرفا اکسپت کردم که باشم یکی از اونها. به این درجه رسیده بودم و ناگهان رفتم جایی که مجبور بودم از دانشجوهای پی اچ دی سوال بپرسم و از دانشجوهای پی اچ دی بخوام که به من یاد بدن و این منو اوایل اذیت کرد. فکر میکردم که ای وای چقدر زشته، چقدر دارم تحقیر میشم. ولی بعد گفتم با خودم، گفتم هر کی هرچی میخواد فکر کنه، کاریش نمیتونم بکنم، با مجبورم یاد بگیرم دیگه، اومدم و باید یاد بگیرم. و بعد یه نفر به من گفت بابا همه میدونن که این دانشجو پی اچ دی که تو داره به تو یاد میده 5 ساله داره اون کارو میکنه. خب بلده، تو 5 سال یه کار دیگه کردی، دکتراتو توی گرایش دیگه، حالت دیگه گرفتی، ولی سخته تو سن من، توی شرایط من سخته. و من الان دوباره 1 ماه دیگه 2 ماه دیگه همینو میخوام از اول شروع کنم، دوباره برم از اول کامفورت زونمو بیام بیرون، حالا که مسلط شدم به کار قبلی و میدونم که اذیت خواهم شد، اما این بار میدونم که میگذره، مثل دفعه پیش نیست، مثل 3 سال پیش نیست. میدونم که تهش خوبه، میدونم که اوکیه و هیچ اشکالی نداره که یه آدمی که از من پایین تره یه چیزایی رو به من یاد بده که اون بلده. این که آدم به نزدیک دیگه بپرسه به نظر من خوبیش اینه که اول همه اینه که خودتو درگیر این نمی کنی که بری یک آدم چیزی دیگه بخونی سریعتر میافتی توی قلتک، و دوم این که به اون هم یه چیزی میدی، یه اعتماد به نفسی میدی، یک چی بهش میگن اکنالج میکنی دانششو. یعنی علاوه بر این که حالا هم خودت یاد میگیری، اون کسی که داری ازش میپرسی هم احساس ارزشمند بودن میکنه، احساس این میکنه که خب حالا منم تونستم به یکی دیگه کمک بکنم حتی با این که مثلا یه دانشجو هستم. یعنی من خودم خیلی توصیه میکنم که حتما این داینامیک توی هر تیمی در جریان باشه که همه بتونن از هم یاد بگیرن. سوال پرسیدن آره خیلی خوبه، خیلی. من یاد گرفتم که سوال پرسیدن هم من رو سریعتر کوالیفاید میکنه، هم وقتمو کمتر میگیره و هم نهایتا به اون جوابی که میشنوی بیشتر میتونی اعتماد کنی، چون اون کسی که میری سراغش ازش میپرسی کار رو بلده.
آره هیچ مشکلی نداره. میگم بالاخره آدم هست، احساسات جریان داره. آدم فکر میکنه که خب الان به عنوان یه کسی که پی اچ دی گرفتی و یک سال و نیمم برای یه تیم خیلی قوی و خفن پستاک بودی، حالا رفتی دوباره پستاک دومت، مثلا نباید دیگه هیچی رو بلد نباشی. ولی دنیا چیه؟ اون رشته و اون گرایش خاصی که شما کار میکنین پر از چیزهاییه که بلد نیستین و بپرسین. مثل من باشین، بپرسین. اینم که میگی تو سن من بابا تا تازه اول الی کریرت، خیلی نیاز نیستش که نگران چیزی باشی. تو الان توی ویرجینیا تک اشاره کنم ریسرچ ریسرچ فکالتی هستی، فکالتی. درسته؟ و گفتی قراره بری جای دیگه؟ آره من الان ریسرچ فکالتی هم. ریسرچ فکالتی پوزیشن موقت نان تنیور ترکه و در واقع یه چیزیه بین اسیستنت پروفسور و پستاک. نه به اندازه اسیستنت پروفسور قدرت داری و اختیارات داری، نه به اندازه پستاک محدودی. یعنی دو تا فرق خیلی مهم که ریسرچ فکالتی بودن داره با پستاک بودن اینه که شما میتونی پی آی بشی، به طور مستقل پروپوزال بنویسی، نیاز به سوپروایزر نداری، و اینکه بازنشستگی داری و این دوتاست. حالا یه سری دانشگاه شما رو پستاک میکنه ولی باز هم شما رو اجازه میده پی آی باشی، یا باز هم بهت بازنشستگی میده. این همون، هیچ فرق، فقط اسمش با ریسرچ فکالتی فرق داره، همین. یعنی فرق من با پستاک قبلی میشون، من بعد از اینکه پی اچ دی گرفتم 1.5 سال پستاک بودم. اون موقع زیر مجموعه استاف حساب میشدم و بنابراین نمیتونستم پی آی باشم، ولی الان 2.5 سال که ویرجینیا تک هستم و میتونم پی آی باشم و پی آی بودم. فرقش همینه. و من 18 ژانویه برمیگردم به یونیورسیتی آف کنتاکی. در واقع اینجوری که 12 تا 16 ژانویه من مجبورم که یه میتینگی برای ویرجینیا تک شرکت کنم که از 7 ماه پیش برنامه‌اش، از 1 سال پیش برنامه‌اش چیده شده و در واقع من 16 که از اون میتینگ برگردم، 17 هم که خرجامو ازشون بگیرم بابت رفت و آمد و اینا، دیگه 18 شروع میکنم جابجایی و در واقع 17 ساعت 5 عصر اعلام میکنم که من دیگه خداحافظ شما، و برمیگردم یونیورسیتی آف کنتاکی و با پروفسور گری فرلند ادامه میدم کارم. داستانم از قراره که چند ماه پیش یک پروپوزالی که ما با گری فرلند با هم نوشته بودیم برای اینکه کلاودی رو برسونیم به تکنولوژی جیمز وب تلسکوپ آوردد شد و پروپوزال قبول شد و ما باید روی اون پروژه کار کنیم که اون پروژه من رو استخدام میکنه. در واقع خودم رو استخدام میکنم و با ما ریسرچ روی اون پروژه کار میکنم. یه چیزی رو من 2 تا چیز اینجا نمیفهمم. یکی اینکه الان تو کنتاکی هستی، درسته؟ الان شهر من کنتاکی هستی. من برای ویرجینیا تک ریموت کار میکنم. اوایل ماهی 1 بار میرفتم. اینجوری بود که 4 صبح از اینجا راه میافتادم، 10 صبح اینا میرسیدم اونجا، درایو میکردم یه 6 ساعت. اون روزو کامل تا 6 عصر کار میکردم، فرداشم از 8 صبح تا 6 عصر کار میکردم و 6 عصر دوباره برمیگشتم اینجا، 12 شب خونه بودم. یه شاید 7 ماه این کار کردیم تا اینکه دیگه به اصطلاح سوپروایزر من اونجا و تیمی که من باشون کار میکنم و از من میخواستن حضوری برن، دیگه به مرور فهمیدن که هیچ پوینتی توی این رفت آمده نیست و تازه بدتر من 2 تا نصف روزو از دست میدم و یک آدم خستم که هم بازده هم کم میشه، هم ما اونجا هم دور هم میشینیم باز لپتاپمون رو میذاریم زوم رو روشن میکنیم، چون کد و فیت شما باید بتونی تو اسکرین خودت چک کنی، زوم کنی اینا، و به این نتیجه رسیدن که فقط هزینه اضافیه و این توی جاده بودنه. جاده خیلی صاف و صوف و خفن و درست حسابی هم نبود، مخصوصا زمستون دیگه برف داشت و دیگه این موضوع استاپ شد. فقط دیگه هر بار که نیاز باشه همگی با هم میتینگی شرکت کنیم یا من از طرف اونا میتینگی شرکت کنم، رفت آمد میکنم، در غیر این صورت که کامل ریموت هستم. و خب تمام این سالا هم همینجا یونیورسیتی هم کنتاکی همچنان آفیسم رو داشتم. آفیس منو هیچ وقت ازم پس نگرفتن و همیشه میتونستم برم از آفیس و خیلی روزا میرم اینجا توی آفیس وقتی که
دوست نداشته باشم از خونه کار کنم، میرم توی آفیس کار میکنم. چی شد که اصلا این ترانزیشن اتفاق افتاد؟ یعنی نموندی بعد از اینکه اون دوره پستاک تموم شد همونجا نموندی و این دوره ترانزیشن به ویتی اتفاق افتاده؟ اولا که من توصیه نمی کنم بعد پستاکتون دانشگاهی که پی‌اچ‌دی بودین بمونین. مورد من خیلی مورد خاصی بود و حتی مورد من هم که مورد خاصی بود، اون معایبی که شنیده بودم این کار داشت. یه عیب خیلی بزرگی که داره اینه که دایره کانکشن های شما رو محدود میکنه وقتی تو اون دانشگاه میمونی. این در مورد من اتفاق نیفتاد و میدونستیم که نمیفته، چون من قرار بود که پستاک با تیمی که بین المللی کار کنم و فقط کامپیوترم و ایمیلم کنتاکی باشه و همون موضوع گرانت گرفتن بود. ولی یه موضوع دیگه اینه که شما هر کاری کنی بقیه همکاراتی که حالا استادا یا دپارتمان و فکالتی آخر شما رو به چشم اون دانشجو میبینن که 6-7 سال پیش اومد خندون و توی راه میدون. شاید خیلی سخت دید پروفشنال به شما پیدا میکنن بقیه دپارتمان، ولی میکنن نهایتا و برای من اتفاق افتاده الان. و خب البته به رفتار خود شما هم خیلی بستگی داره که از یه جایی به بعد مشخص کنی که آقا من دیگه الان اون دانشجو نیستم، با من مثل دانشجو نباید رفتار بشه اینجا. ولی داستان اینجوری بود که من وقتی که مشغول پی‌اچ‌دی بودم، حالا به خاطر کارهایی که توی پی‌اچ‌دیم کرده بودم، یه تیم خیلی مهمی که 16 نفر سنیور ساینتیست بودن تصمیم گرفتن یک پروپوزال $1,000,000 بنویسن برای اینکه هابل اسپیس تلسکوپ رو استفاده کنن و از من خواستن بشم یکی از این تیم که 17 نفر شدیم و این پروپوزال رو نوشتیم. و به خاطر که آدمی که پیای اون پروپوزال بود آدم بسیار مطرحیه، بسیار خفنه. حالا پروپوزال ها که دوال انانیموسن و داور نمیبینه که این پروپوزال رو نوشته، ولی به هر حال اون کسی که خیلی کارش درسته میدونه چطوری پروپوزال بنویسه و چه پروپوزالی بنویسه و پروپوزال بسیار موفقی بود. اگر اشتباه نکنم شاید $1,500,000 حدوداً اولین بودجه‌ای بود که برای این پروپوزال گذاشته شد و پروپوزال وقتی آواردد شد احتیاج داشت که یک تیم بزرگی همراه با پستاک‌هاشون و دانشجوهای پی‌اچ‌دیشون وارد این پروپوزال شدن و فکر کنم حدود 10 تا تز پی‌اچ‌دی فقط از این پروپوزال در اومد و یک عالمه پستاک. حالا یه تیم از برکلی، یه تیم از کوپنهاگن، یه تیم اینجا از کنتاکی، از هر جایی که فکر کنی یه شبکه بزرگی ساخته شد، هر کسی یه پارتی از اینو پروژه رو گرفت دستش و این پروژه تلسکوپ هابل رو برای 8 ماه در اختیار خودش گرفت و تلسکوپ هابل 8 ماه برای پروژه ما ابزرویشن انجام میداد و فقط این نبود، ما ایکس رای هم گرفتیم، ایکس ام دوتون هم گرفتیم، چاندرا هم گرفتیم، سویفت هم گرفتیم، اینتگرال هم گرفتیم و 21 گراوند بیس تلسکوپ رو هم گرفتیم. یعنی یک پروژه بسیار عظیمی شد که این پروژه تا الان هنوز، این موضوع مال سال 2020 ولی تا الان هنوز بزرگترین پروژه‌ای که برای یک تک آبجکت انجام شده. پروژه های بزرگی هست که سرویه و مثلا 6,000 تا تارگت توش بررسی شده، ولی برای یک تارگت این بزرگترین پروژه ابزرویشنالیه که وجود داره. و من هنوز مشغول مقاله نویسی و سال آخر پی‌اچ‌دی بودم که ما این گرانت رو گرفتیم و گفتیم که خب حالا که من این گرانت رو گرفتم پی‌اچ‌دی رو دفاع کنم و بیام پستاک بشم روی این گرانت به عنوان پستاک، چون که منم عضوی از اینم و میتونم به عنوان پستاک بشم و من پستاک اون تیم شدم. 1.5 سال با اون تیم کار کردم. اون تیم هنوز داره، در واقع من هنوز دارم با اون تیم کار میکنم ولی بدون اینکه دیگه پولی دریافت کنم، چون تیم هنوز داره پیش میره و بعدها هی تمدید شد و اون ابزرویشن ها هنوز داره پیش میره. 4 ساله به طور ممتد ابزرویشن داریم انجام میدیم. اگر اشتباه نکنم 2 ماه پیش دیگه ابزرویشن های هابلمون تموم شد، ولی همچنان ما برای تلسکوپ های دیگه پروپوزال موفق داشتیم و داریم ابزرویشن انجام میدیم. بعد دیگه همون حدودا بود که تصمیم گرفتم که دیگه شروع کنم حالا دنبال پوزیشن های دیگه بگردم. کاری که من برای اون تیم تو اون مقطع میتونستم بکنم تموم شده بود و در واقع چند ماه آخر من هیچ کاری نداشتم. من فقط توی میتینگ‌ها شرکت میکردم برای اینکه من مدل سازی هایی که به من مربوط بود و گرفته بودم
و حالا باید صبر میکردم یک راوند دیگه دیتا گرفته شه، این دیتا توسط اون دوستانی که رو دیتا کار میکنن و استرونومر هستن روش کار بشه، فیت بشه و بعد بیاد دست من. و این میتونست 1 سال طول بکشه که کشید و بیش از اون طول کشید. پس من اومدم کاملا با دلخواه خودم اومدم بیرون، یعنی اومدم شروع کردم دنبال جاب گشتن، پوزیشن گشتن، در صورتی که خیالم هم راحت بود اگر پوزیشنی پیدا نکنم میتونم بمونم با اون تیم، هیچ مشکلی ندارم. بعد این پوزیشن هم برام مهم بود چیزی باشه که مجبور نباشم جام رو عوض کنم، به خاطر اینکه همسری دارم که اینجاست بیستش و بچه‌ای دارم که اینجاست و یکی از مهمترین چیزایی که ما تو زندگیمون در نظر گرفتیم همیشه دوستامون بودن، دایره دوستامون، به خاطر اینکه همیشه مایندستمون این بوده ما اینجا فامیل نداریم و این بچه بین این دوستها به دنیا اومده و اینها خانواده‌شن و تا بتونیم ازشون دور نمیشیم و دوست داشتم اینجا بمونم. دنبال پوزیشن هایی بودم که اجازه بدن من ریموت بمونم. این شخصی که من استخدام شدم توسطش، ویرجینیا تک، آدمی بود که یه جورایی برام آیدل حساب میشد توی دوران پی اچ دی، به خاطر اینکه مقاله های این آدم رو من خیلی استفاده کرده بودم. بعد وقتی پی اچ دی بودم یک بار تصادفی توی یه کنفرانس خیلی بزرگی شرکت کردم که فهمیدم که این آدمم اونجاست و سال سوم پی اچ دی بودم. بهش ایمیل دادم قبلش، گفتم آقای فلانی من دانشجوام فلان جا و خیلی از مقاله شما استفاده میکنم، 10 دقیقه برای من وقت داری توی یه هفته 4 تا سوال بپرسم؟ گفتش که حتما و یه قرار با من گذاشت، یه نیم ساعت یه ساعتی با هم صحبت کردیم و من اون موقع دانشجو سال سوم بودم. به هم گفتش که دوست داری بیای دانشگاه ویرجینیا تک یه سخنرانی کنی؟ خیلی نزدیک بودم به اینکه بگم نه، چون اعتماد به نفسش رو نداشتم و دانشجو سال سومی که اعتماد به نفسی هم اصلا نداره یهو بره ویرجینیا تک 1 ساعت توی کلیکوم هفتگی دپارتمان فیزیک صحبت کنه. ولی گفتم آره وای نات. اومدم بیرون، به همسرم گفتم یه اشتباه بدی کردم. گفت چی کار کردی؟ گفتم این به من گفت میای، منم گفتم آره. بعد گفت خوب کاری کردی. گفتم نه فکر کنم تعارف زد الکی گفت، ایشالله که هیچ وقت واقعا ایمیل نمیده منو دعوت کنه. ولی رفتم و ایمیل داد و دعوتم کرد رسما و ادوایزر من گری فرلن خیلی پراود شده بود. اون موقع خیلی صحبت میکردن که مریم دانشجو سال سومه و دعوت شده کلوکارم بده توی ویرجینیا تک و من رفتم سخنرانی کردم و خیلی خوب شد و چند سال بعدش این آدم به محض اینکه آگهی استخدام زد من اپلای کردم و این فکر میکنم این که من رو از اونجا میشناخت از چندین سال قبل کمک بسیار بزرگی بود به این که بخواد من رو استخدام کنه. یه مقداری از سلسله مراتب دانشگاه ها تغییر دادن، حداقل من فکر میکنم سخته. یونیورسیتی آف کنتاکی پایین‌تر از ویرجینیا تک توی رنکینگ فیزیک و برام حس خوبی بود، پیشرفت حسابش کردم و رفتم. یه علت دیگه که دوست داشتم برم این بود که قرار بود کاملا فیلد عوض شه. من قرار بود از استروفیزیسیست تبدیل بشم به استرونومر با زیرو نالج، بدون اینکه حتی یک بار یک مقاله خونده باشم، ولی تونستم خودم رو پرزنت کنم و فکر میکنم این آدم میدونست که من یاد میگیرم و من کار رو تموم میکنم. اینجوری خودم رو شناسونده بودم بهش و فقط به من گفتش که توی مصاحبه حضوری که داشتیم گفتش که میدونی که خیلی قرار سختی بکشی تا این کار رو یاد بگیری و یه لرنینگ کرو خیلی تند و تیزی داره. گفتم که دوست دارم که یاد بگیرم و اینو دوست دارم و گفت اوکی شروع کن و خوشحالم که این کار کردم. خیلی چیزا یاد گرفتم، یعنی مقاله های آخری که من دادم 5 تا مقاله آخرم که توی ویرجینیا تک دادم مثلا یه چیز دیگه است، کلا فرق داره با کارهای قبلی. خیلی خیلی تغییر مسیر بزرگی بود و اینجوری شد و حالا اینجوری شد که دوباره دارم برمیگردم برای اینکه باز حالا میخوام خودم برسونم به دنیای جیمز وب اسپیس تلسکوپ و الان راه پیشرفتم اینه که بیام، به خاطر اینکه فکر میکنم آینده استرونومی جیمز وب اسپیس تلسکوپ.
جیمز وب اسپیس تلسکوپ از تمام معادلات خارج شد، از تمام پیش بینی هایی که ما برای پیشرفت یه تلسکوپ میتونستیم بکنیم خارج شد و خیلی تکنولوژی بزرگیه، خیلی فراتر از چیزیه که پیش بینی میکردیم توی این دهه و این سالها بهش برسیم. و تلسکوپ هابل که با اون تکنولوژی اون سالها، سال 1990 رفت هوا و پیش بینی میشد که فضا پیش بینی میشد که 5 سال قرار کار کنه، هنوز داره پرقدرت برامون کار میکنه و تمام این سالها کل یووی روی دوش تلسکوپ هابل بوده و اصلا خارج از تصور هر کسی، خارج از استرونومیه که چجوری باعث پیشرفت علم شده. و حالا این جیمز وب خیلی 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 بزرگتر، خفن‌تر و با قابلیت‌های بیشتر و عمر طولانی تره و حالا ها خواهد موند و من بازنشسته خواهم شد و برای نوه هام و نتیجه هام خواهم گفت که هیچ میدونستی که تلسکوپ جیمز وب قبل از اینکه بره فضا من رفتم و کنترل سنترش رو دیدم؟ هیچ میدونی اون آدمی که رئیس پروژهش بود دوست من بود؟ هیچ میدونی فلان؟ یعنی مطمئنم که این اتفاق میفته و آینده جیمز وب ادامه داره. حالا ها. با جیمز وب قرار آدم فضایی پیدا بکنیم؟ آدم فضایی هم پیدا میکنیم، چرا انقدر عجله دارن همه برای آدم فضایی ها؟ شاید حسنشون سر رفته دیگه دست آدم ها و این دنیای پر از جنگ و خون و حالا آدم خونریزی. فضایی خوبه. من تشکر میکنم اگه که کسی از من راجع به استرولوژی، راجع به اینکه الان وقت خوبیه که خونه بخریم از نظر کیهان ها و گلکسی ها و این چیزا سوال نپرسه. قصه چیز دیگه و مهندس کامپیوتر که میرفت مثلا نرم افزار مثلا ویندوز عوض میکرد و آره سی دی رام دست تو هم مثلا خب سیدی انسان رایت مثلا میکرد. سیدی رایت میکرد. آره از من یه چند مورد داشتیم که خب البته خودشون پشیمون شدن. یه کوتاه میخواید توضیح بدی که تز پی اچ دی در مورد چی بود که چه ایمپکتی داشت؟ تز پی اچ دیم اینجوری بود که من میخواستم کارم با گری فرلند شروع کنم و شروع کرده بودم، در واقع چند ماه بود شروع کرده بودم. یه تیمی به نام استورم وان که از سال 2014 یه سری ابزرویشن انجام داده بودن، به یک چیزی رسیده بودن، یعنی یک ابزرویشنی داشتن که نمیتونستن با فیزیک توضیحش بدن. حالا نمیخوام کسی فکر کنه که این مثلا یه آدم فضایی دیدن یا یه چیز خیلی علمی که اصلا 2 تا 4 تا و فیزیک اتمی که شاید برای آدمای عادی اصلا جالب نباشه، ولی یه رفتار خیلی عادی از طبیعت رو نمیدیدن. مثالش هم اینه که مثلا شما فرض کن یه آینه گرفتی دستت و با یه آینه داری چراغ رو میبینی، چراغی که به سقف میبینی. چراغ اگه خاموش کنی انتظار داری دیگه تو آینه نبینیش، ولی فکر کن تو آینه هنوز داری میبینیش. یه چیزی به این سادگی. ما فیزیک و طبیعت به ما میگه اون نور که میاد اگه داری اینجا میبینیش باید اون خاموش میشه، اینم خاموش بشه. و حالا این اتفاق نیفتاده توی ابزرویشن به هر دلیلی و هیچ توضیحی نمیتونن بدن. 3 سال اینا کار کردن، 2014 تا 2017 مدل سازی میکردن، همه کاری میکردن، ولی توضیح فیزیکی اینو پیدا نمیکردن، برای اینکه به قول خودشون آدمی از فیزیک توی فیلدشون نبود. توی آمریکا خیلی جاها دپارتمان استرونومی جداست و بچهای استرونومی از همون اول استرونومی میخونن، کوانتوم و الکترودینامیک و اینا نمیخونن. و اینا 2017 اومدن دیگه ریچ اوت کردن به گری فرلند که آقا ما یه همچین مشکلی داریم و از تو کمک میخوایم به خاطر دانش بسیار قوی که داری و کدت. همون موقع این اومد به من گفت ببین تو چند ماه با من کارت شروع کردی، 2 ماه شروع کردی، یه موضوعی داریم اینه، 2 تا حالت داره، یا میای ما مثل این 100 تا دانشمند دیگه، من که نه خودش، ما راهشو پیدا نمی‌کنیم، یه 2 سال زحمت میکشی و هیچ بیچاره میشی، دوباره از اول 2 سال دیگه یه موضوع دیگه باید پیدا کنیم، یا راهشو پیدا میکنیم و اگر ما راه اینو پیدا کنیم دیگه همه تو رو خواهند شناخت. هستی؟ میخوای؟ و البته اطمینان خوبی هم به من داد، گفت من یه چیزایی تو ذهنم دارم، میخوای؟ گفتم که هر چی تو بگی. همین. بعد و ما شروع کردیم و
تونستیم با فیزیک اتمی و به کمک کلاودی موضوع رو کامل توضیح بدیم، تمام ابزرویشن ها رو تفسیر کنیم، تمام سیمولیشن های ما جوری شد که ما نه تنها اونا رو توضیح دادیم بلکه یه سری پردیکشن هم انجام دادیم که آقا اگه الان شما بری اونو ابزرو کنی اینو میبینی طبق پردیکشن ما. و همون موقع یک تیم دیگه از یوروپیان اسپیس ایجنسی داشتن ابزرویشن میکردن و ما با اونا شروع کردیم کلابوریت کردن و همون دیده شد و این پیپرها چاپ شد. دیگه بهش حالا توی فیلد ما بهش میگن دگانیان تیوری به قول خودشون، یا تئوری دهقانیان که فامیل من هست بهش میگیم. ولی این سرصدا کرد، خیلی سایتیشن آورد، خیلی پیپر آورد، خیلی از اینا مهمتر آدم‌های مهمی منو شناختن توی فیلد. همه اون آدمایی که روی موضوع کار میکردن منو شناختن. ما اینجا توی کنتاکی یه پرس ریلیز داشتیم روی این موضوع. یه سری عکس از من گرفته شد توی اسپیس تلسکوپ ساینس اینستیتوت که در واقع کنترل سنتر هابل نیست، ولی مرکز کنترل تلسکوپ هابل نیست، ولی دیتای هابل از مرکز کنترل گادارد اسپیس ایجنسی مستقیم میاد اونجا، ولی مرکز کنترل جیمز وب الان. یه سری عکس گرفته شد، یه سری مصاحبه شد و یه پرس ریلیزی انجام شد و این شد تز دکترای من کار کردن و در واقع سیمولیشن یک رفتار غیر طبیعی توی اسپیس بود که تا به حال دیده نشده بود. ولی ما تهش هم این ادعا رو کردیم که چون این رفتار کاملا قابل اتفاق افتادنه پس قبلا هم بوده، فقط میس شده و اینکه باید در نظر گرفته بشه. این شد تز من و بر اساس اون نتایج من به این کمپین دوم دعوت شدم که اسمش استورم 2 هست در واقع و این ابزرویشن های مجدد انجام شد و همه چی برمیگرده به اون و تهش هم همه اینها برمیگرده به اینکه من ادوایزری داشتم که قوی بود، که شناخته میشد و اعتماد به نفس داشت و به من دانشجوی تازه اومده اعتماد به نفس بسیار زیادی داد. اولین میتینگی که من شرکت کردم توی این تیم که اولین نتایجمون رو بدم 7-8 ماه بعد شروع کارم بود. توی آتلانتا منو فرستادن جورجیا استیت یونیورسیتی. همه تیم اونجا قرار داشتن، از اروپا اومده بودن، از آمریکا اومده بودن و قرار بود که گری فرلند بره و نتایج رو بگه و گری فرلند گفتش که من حالم خوب نیست، نمیتونم بیام، دانشجوم رو میفرستم، در صورتی که فقط میخواست منو بفرسته. این مایندستش بود که من باید اینو بفرستمش جلو که شناخته شه که فلان. و تمام تایمی که من سخنرانی میکردم بود آنلاین، کمکم میکرد سوالا رو جواب بدم، همه کارا رو انجام بدم و اون سکوی پرتاب من شد که از اونجا به بعد این آدما منو شناختن، منو دعوت کردن دانشگاه هاشون که سخنرانی کنم، منو دعوت کردن توی مقاله هاشون باشم، منو دعوت کردن توی پروپوزالشون باشم و همچنان هم ما داریم با هم کار میکنیم. ما اول اپیزود گفتیم که اسم اپیزود مامان فضانورد، ما از فضانوردش میرسیم به اون مامانه. گری فرلند رو اشاره میکنی، خب یه استانداردهای بالایی هم قطعا داره دیگه بعد این همه تجربه و کار. اون استانداردها اذیتت نکرد؟ چالش هایی نداشتی؟ نه، من کلا خودم آدمیم که دیسیپلین دارم و توی چارچوب میمونم و نهایت تلاشم رو میکنم. تمام این سالها تا همین تقریبا شاید 8-9 روز پیش گری فرلند به من تذکر ورک لایف بالانس داده و همیشه میگه که نباید بسوزونی خودت رو و عجله نکن، صبر کن، نمیخواد همه این کار رو الان تموم کنی، نمیخواد فلان. هیچ وقت با هم دچار مشکل نبودیم و کلا هیراد شخصیت من همچین آدمی هست که آدمی رو که کاری رو بهم داده رو پشیمون نمی کنم معمولا. تمام تلاشمو میکنم. تهش شاید اون کسی که یکم خسته میشه خودمم، ولی مشکلی با هم نداشتیم، مشکل استانداردی با هم نداشتیم، هیچ وقت. تفاوتی برات نداشت نحوه کار کردنش با دیگران، چیزی که واضح باشه، چیزی که بگی مال گری فرلند؟ یه چیزیش اینه که یه چیز رو تکرار میکنه بارها و انگار یادش میره که تکرار کرده و این تکرار بعضی وقتا اعصابتو خورد میکنه. برای اینکه یه مشکلی که از اول باش داشتم، خیلی اوقات لحاظ میکنه که هیچی نمیدونی
و از بی بسم الله میاد باد صحبت میکنه و این منو اذیت کرده همه این سالها. و ولی یاد گرفتم که خب روششه، به خاطر اینکه معلم خوبیه و دست خودش نیست، انگار میخواد که همیشه بگه. و البته همیشه هم به من میگه که مثلا وقتی سخنرانی میکنی هیچ وقت فرض نکن چیزی رو بلدن همه و این حس رو به بقیه بده که اسمارتن با گفتن چیزهایی که میدونی بلدن. ولی خب من هیچ وقت فکر نکردم اسمارتم وقتی هی چیزهایی که بلدم رو تکرار میکنم. ولی نه، آدم آدم راحتیه، خیلی آدم راحتیه، آدم فوق‌العاده با فهمیه. یعنی درکت میکنه اگر روزی بگی من از نظر ذهنی نمیتونم یا من الان از نظر ذهنی خستم یا اینها رو خیلی درک میکنه. یک چیز خیلی جالب در مورد گری فرلند اینه که با اینکه الان 75 سالشه تقریبا، فوق‌العاده با تکنولوژی، با تمام تکنولوژی پیش میره، زبانهای برنامه نویسی رو پشت سر هم مستر میکنه، میره جلو. به محض اینکه AI جدید میاد مطمئن میشه همه چیز رو راجع به AI جدید میدونه، به محض اینکه تکنولوژی جدید میاد میدونه و اینش خیلی خوبه. هیچ وقت احساس نمی‌کنی با یه آدم پیری که اولد فشن شده طرفی. همیشه جدیدترین تکنولوژی رو استفاده میکنه و اینش خیلی خوبه. پس موقع کرونا نباید باش چالشی می‌داشتی با نه تمام من 9 مارچ 2020 ریموت شدم که اون موقعی بود که تازه توی چین سر صدای کرونا بلند شده بود. منتها من باردار بودم و یه مقداری فلو اون موقع ها بود و ما یه سفر وگاسی قرار بود من و گری بریم دانشگاه یونیورسیتی آف نوادا لاس وگاس. یه میتینگی داشتیم که من بلیطم خریدم و ما دوتا داشتیم میرفتیم. 9 مارچ پروازمون بود و 8 مارچ دکتر من به هم گفت که ببین بهت توصیه نمی کنم. 30 هفته، حدود 30 هفته باردار بودم. گفت از نظر پزشکی و در شرایط عادی کاملا اوکی که بری، اما یه سری مریضی های الان این دور و برا هست که ترجیح میدم که نری. و من نرفتم. گری خیلی آپست شد، خیلی ناراحت شد، ولی تنها رفت و اون بلیط پرواز سوخت و من هنوز گاهی ایمیل میگیرم از یونایتد که آقای اون کردیتت هست. ولی اون روز من ریموت شدم و تا امروز ریموت هستم و خیلی طرفدار ریموته. یعنی من چند روز پیش بهش میگفتم که گری بابا بیا از ژانویه یکم بیشتر همو ببینیم، بیایم دانشکده. میگفت آخه کار ما کاریه که روی زوم راحت تره، چون هی کدو میخوای چک کنی، هی میخوای بری زوم کنی روی کد و اینجوری بهتره. یعنی ما حتی یه جا هم بشینیم باید با 2 تا لپتاپ مختلف. و نه، هیچ مشکلی نداشتیم. اتفاقا خیلی طرفدار کار ریموته، خیلی زیاد. و خیلی زیادم نظرش اینه که من باید همچنان بقیه عمرم جوری کار کنم که رئیس نداشته باشم، اما جوری که خودش ادامه داد. خیلی دوست داره که اینجوری ادامه بدم. یه چیزی که میگی که کد رو ریموت بررسی میکنین، این یعنی این که خط به خط چیز میکنید یا مثلا برای مدلینگش مشکلی میخوره یا یعنی چی ببین رو وقتی شیر میخوای میکنین دقیقا؟ کد رو دیولوپ که میکنی، مثلا من الان میخوام یه سری فایننس استراکچرهای جدید به لاین های مثلا ایکس ری اضافه کنم. این یعنی یه چیزی حدود 600-700 خط باید به کد اضافه بشه. وقتی که اینا به کد اضافه میشه، خب مرتب دیباگینگ میکنیم، مرتب از کامیونیتی میخوایم که این نسخه های آلفا رو چک کنن و بعد مثلا متوجه میشیم که کد داره کار میکنه ولی یه چیزی درست نیست، یکی از محاسبات درست نیست. اون موقع است که زوم میشیم، میریم توی کد، میریم توی اون سی پلاس پلاسه، ببینیم چرا این داره ریزالت اشتباه میده. خیلی اوقات یه اشتباه استیوپیده، خیلی اوقات نیست. بعد این کلاودی سلف کانسیستنته، یعنی میاد خودش تشخیص میده که تو این دما این مثلا منیزیم 1 آیونایز شده و منیزیم 2 شده، پس حالا من برم از اون لوپ اونوری منیزیم 2 رو بگیرم بیارم. به جای اینکه درسته یوزر به من گفته منیزیم 1 رو بررسی کن، ولی من فیزیک اتمی میدونم به عنوان کلاودی، نه یوزر منیزیم 1 نداریم، من باید برم منیزیم 2. و این فیزیک پشتش هی باید چک بشه، هی باید مطمئن شیم فیزیک پشتش درسته و اون کارش تخصصی گری فرلنده. و مثلا حالا اونجایی که بحث مولکولی میشه،
کار تخصصی یه همکاریه که خیلی شیمی بلده و دانشجو 25 سال پیش دانشجو پی‌اچ‌دی گری فرلن بوده و الان یه آدم بزرگی توی هنده و کل بخش مولکولی ما دست اونه و ما اینجوری زوم میشیم تصمیم میگیریم که الان باید چی کار کنیم. اینا همش تصمیمای اینجوریه. کل کار زل زدن به کده و اینکه باید با کد چی کار کنیم و چه جوری دیولپ کنیم، فیزیک جدید و چه جوری باید این، یعنی فیزیک جدید که نه، یعنی اون بخشی از فیزیک که میسینگر رو چجوری باید بیاریم تو ایمپلمنت کنیم، حالا این به کجاهای کد باید وصل شه و تمام ایناست. خسته کننده نیست چرا؟ زل زدن به چرا؟ هم خسته کننده است هم ناامید کننده است. چرا؟ خیلی خسته کننده است. ولی خب کارمونه دیگه. و موقعش مثلا به چیزی هم گوش میدی؟ مثلا محیطت چه شکلیه؟ من هنوز بلد نیستم. گری گوش میده اگر خودش تکی باشه، حالا میتینگ که باشیم نه، گری گوش میده. چندین بارم به من گفته که چیا گوش میده و چیا توصیه میکنه. من نمیتونم. من بعضی موقع پادکست میذارم، بعد میام به خودم میبینم که 40 دقیقه اصلا نفهمیدم پادکست چی گفته و میزنم عقب. آهنگ امتحان نکردم، یه جورایی که فکر میکنم نمیتونم. من راحتم دیسترکت میشم متاسفانه و فکر کنم برام بهتره که چیزی نذارم، ولی میدونم که گری خودشم. چرا؟ گوش میده. پروپوزال های زیادی نوشتی، فرستادی، تا قبل از این اواخر مثلا اکسپت بشه ریجکت میشدن. چه چیزی تو اینا یاد گرفتی؟ اینکه اون قصه ای که باید گفته، چون میدونم خیلی از بچه‌ها مثلا شاید الان ایلی کاری ریسرچر باشن، در حال پروپوزال نوشتن باشن جاهای مختلف دنیا. این چی مهمه؟ این تو اون اسسره دنبال چیه؟ تو یه خط بخوام بگم اینه که پروپوزال یعنی شکست. اگر یکی اومد به شما گفتش که پروپوزال مینویسی خیلی زود میتونی موفق شی، یعنی اینکه هیچی، یا هیچی نمیدونه یا اینکه میخواد گولت بزنه. یکی از این دوتا. توی پروپوزال های معمول ما شانست 1/10 معمولا. از هر 10 تا پروپوزالی که میگیرن یه دونش معمولا انتخاب میشه. مثلا هابل اینجوریه. البته یه چیز رو بگم، پروپوزال نوشتن برای گرانت رو با پروپوزال هایی که برای فلوشیپ نوشته میشه باید جدا کنیم. فلوشیپ ها حالا تو مقطع پی اچ دی خیلی زیادن. دانشجو پی اچ دی میتونه برای فلوشیپ اپلای کنه. من دانشجو پی اچ دی بودم، 2 تا فلوشیپ گرفتم. یا اینکه پستاک میتونه برای فلوشیپ های پستاک اپلای کنه. اینا معمولا خیلی راحتن. از شما نمیخوان که یه ثابت کنی که این ریسرچ رو میتونی انجام بدی، این ریسرچ رو شما تخصصش رو داری. 1. 2. این ریسرچ شدنی هست. 3. اصلا به درد میخوره. شما باید اینا رو ثابت کنی. این پروپوزال نوشتن کار بسیار سختیه. من از اول که دانشجو پی اچ دی گری شدم مرتب منو به میفرستاد ورکشاپ های رایتینگ، ساینتیفیک رایتینگ و ورکشاپ های پروپوزال نویسی که خیلی توصیه میکنم. خود مثلا برای ما ناسا برگزار میکنه، NSF برگزار میکنه، خیلی چیزها به شما یاد میدن. ولی من مرتب پروپوزال مینوشتم. از زمانی که دانشجو سال آخر پی اچ دی بودم همیشه پروپوزال مینوشتم و همیشه هم پروپوزال هام شکست میخورد. پروپوزال هایی که برای گرانت مینوشتم، نه فلوشیپ. فلوشیپ رو میگرفتم ولی برای گرانت نه. و هر بار یک ریویوی با این پروپوزال به شما داده میشه که علتش شکست خوردن شما و رد شدنتون رو نوشته و اون برگه طلاییه که نگهش باید بداری و به اون هی برگردی و هی خودت رو قوی کنی. و انقدر نوشتم و انقدر پروپوزال هایی که من نفر اولش بودم همیشه ریجکت شدن تا پارسال. بالاخره من تونستم یک پروپوزالی بنویسم که یک تلسکوپی رو در دنیا بتونم بگیرم که یک تارگتی که من میخوام رو برام ببینه. برام موفقیت بود ولی خیلی شکست پشتشه. ولی خب اونا درسه و بار اول که موفق شی بارهای بعد هم موفق میشی. البته شما اگه اسم منو توی دیتابیس ناسا که سرچ کنی خیلی پروپوزال های موفق با اسم من میاد. من تو خیلی پروپوزال ها هستم ولی توی همشون نفر دوم سوم هستم. توی هیچ کدوم نفر اصلی نیستم و واقعا پروپوزال ها رو نفر اول می نویسه. بقیه نظر میدن. پروپوزال های و این پروپوزالی که الان من رو استخدام میکنه از 18 ژانویه که خیلی بهش افتخار میکنم و پروپوزال موفقی هست که
پول میگیره که کلاودی رو به جیمز وب برسونه و در واقع از طرف جیمز وب فاند شده. اون هم من کمک خوبی توش داشتم و همین اخیراً هم یک پروپوزال بسیار بزرگ و بسیار قوی که فکر کنم شانس خیلی خوبی داره برای NSF سابمیت کردم 2 هفته پیش. فینگر کراست. امیدوارم که موفق بشه. مرسی. این بخشش که میگی که پروپوزال به درد بخوره، اون بخش به درد بخوره که چرا ما باید اهمیت بدیم به این قصه توی کار شما، خیلی تخصصی میشه یا آره خیلی تخصصی میشه. ما الان برای کار خودمون الان مثلا این پروپوزال موفق ما کاملا تونستیم همه رو متقاعد کنیم که ببینید انقدر آدم داره از کلاودی استفاده میکنه، انقدر پیپر در سال کلمه کلاودی و جیمز وب رو تو ابسترکت دارن همزمان استفاده میکنن، انقدر پیپر تو سال اومدن گفتن که میخوان کلاودی رو برای جیمز وب استفاده کنن. ما همه اینا رو باید بتونیم هندل کنیم و این اثر این پروپوزاله. و از اون طرف ما میتونیم به یه سری دانشجو آندرگراد، حالا ما تا الان دانشجو آندرگراد نیاوردیم تو پروپوزالمون، ولی قدم بعدی من برای پروپوزال بعدی اینه که بیام بگم و من میتونم به دانشجوی آندرگراد ریسرچ و این کدینگ رو یاد بدم. من میتونم تابستون دانشجوی آندرگراد استخدام کنم که بیاد و من منتورش بشم و بهش این یک بخشی از کار رو یاد بدم و این هم برادر ایمپکته. و البته که ما یه آوتریچ هم داریم دیگه. حالا آوتریچ هم که توی پروپوزالا می نویسی بخش آوتریچ هست که به پابلیک قراره چه کمکی بکنی، که همیشه برای پابلیک هم یه سری چیزهایی داریم که حالا اون دیگه خیلی به ساینس خود پروپوزال ربط نداره. مثلا یه برنامه گذاشتیم 2 سال پیش برای کامل برنامه به زبان اسپانیش بود، یه برنامه استرونومی، یه ایونت 1 روزه استرونومی 100% اسپانیش که خیلی خیلی ازش استقبال شد و مثلا اومدن شرکت کردن اینا مثلا از این کارا. ولی آره ایمپکت های پروپوزال ها باید برادر ایمپکتش توی خود فیلده و کسی از ما توقع نداره مثل بچه های پزشکی که سرطان درمان میکنن ایمپکت بالاتر با برادر ایمپکت داشته باشیم. جایزه اونو درو میکنن دیگه. بله حقشونه، باشه جونشون. ایشالله تمام مشکلاتمون حل بشه. واقعا بریم سراغ مامان شدن. بریم. چی شد که وسط پی‌اچ‌دی تصمیم گرفتی مامان بشی؟ من همیشه میدونستم که میخوام مامان بشم و اصلا من عاشق بچه بودم. من همیشه تمام عمرم بچه دوست داشتم. همیشه همه میدونستن که مریم مامان میشه. خواهرزاده من الان 26 سالشه، 27 سالشه. یه مدتی به من میگو ما مریم، کوچولو که بود. مامان خواهرزاده هام بودم، همیشه مامان همه بچه ها بودم. مادر شدن رو دوست داشتم و مطمئن بودم توی ایران نمیخوام مادر شم، ولی اومدیم اینجا و دیدم که میخوام. خب با همسرم صحبت کردیم، تصمیم گرفتیم. حالا یکم سخت بود که همسرم هم راضی بشه که میخواد پدر بشه یا نه، ولی خب خیلی صحبت کردیم، مشاوره رفتیم و با مشاور تصمیم گرفتیم که خب اوکی میتونیم کار بکنیم. من یک مقداری بررسی کردم و دیدم که از نظر بحث یکی این که بیمه و یکی این که آزادی عمل دوران PhD، اون فاصله بین این که امتحان کوالتو دادی و کورس نداری ولی هنوز هم تزتو دفاع نکردی، بهترین زمانه. به خاطر اینکه میدونستم که توی شغل جدی رفتن سخته، خیلی سخته بچه داشته باشی و بعدم بری حالا یه مرخصی محدودی داری و بعدم باید بچه رو بذاری مهد بری. کار کردن ریموت، من میدونستم که کسی که باهاش کار میکنم این آپشن رو به من خواهد داد که از خونه کار کنم. یه موقعی بگم آقا من روز نمیتونم کار کنم، شب تا صبح کار میکنم، همه جوره با من راه میاد. من این خیال راحت رو داشتم و میدونستم که خب بیمه دارم، جای خوبی هم، بیمارستان فوق العاده خوبی در اختیارمه، دانشگاه کنتاکی بیمارستان اطفالش و زن زایمانش فوق العاده خوبه، مطرحه در سطح کشور.
و خلاصه این شد که تصمیم گرفتیم بچه دار بشیم و من سال 4 بودم که آره من 2016 که درسم رو شروع کردم، سال 3 بودم که اقدام کردم. لارا سال 4 بودم که به دنیا اومد. وسط کرونا؟ لارا روی پیک اول کرونا به دنیا اومد. یعنی من تا موقعی که 7 ماهگیمو تموم کردم هیچ خبر و اثری از کرونا چیزی به نام کرونا نبود. پایان 7 ماهگیم زمزمه ها شروع شد. من 7 ماه باردار بودم که علیرضا رفته بود یه سفر کاری، رفته بود کنفرانس، من اینجا بودم و یه روزی شنیدم که یک بیماری داره توی دنیا پخش میشه که خطرناکه و سانیتایزر براش لازمه و من همون موقع رفتم مغازه و یه سبد پر سانیتایزر رو دستکش خریدم و تمام آدمای توی مغازه به من نگاه میکردن و از این وایپای الکلی، وایپ الکلی که این چشه، این مثلا چرا سبدش چیز 20 تا چرا سانیتایزر خریده. و اومدم چیدم روی فرش و عکس فرستادم برای علیرضا، موقع آریزونا بود و به من گفت تو خلی. و این تو خلی همان و توی اون موقع که هیچکی سانیتایزر گیرش نمیومد ما سانیتایزر داشتیم و استفاده میکردیم، ولی خیلی ترسناک بود. وقتی که توی پیک اول بودیم هیچ کس هیچی نمیدونست، مردم داشتن از دست میرفتن، ماسک نبود و من اون موقع مطمئن بودم که اشتباه کردم. فکر میکردم بچه رو دارم به دنیایی میارم که انقدر خطرناکه و شاید هیچ وقت هیچ کسی رو دیگه بدون ماسک نبینه و خیلی ترسناک بود. و شرایط جوری بود که بیمارستانی که من قرار بود زایمان کنم گفتن که موقع زایمانت همسرت اجازه نداره بیاد، هیچ کس اجازه نداره بیاد، تنها تشریف میاری به خاطر کرونا. و من انقدر گریه میکردم و ناراحت خودم نبودم، ناراحت علیرضا بودم، چون میدونستم من اون موقع انقدر سرم گرم بچه است، این دیوانه میشه. و دقیقا 72 ساعت قبل از اینکه لارا به دنیا بیاد دکتر من به من زنگ زد و گفت یک عده زن شجاع وایستادن سفت و سخت به این قانون اعتراض کردن توی نیویورک و سرصدا رو انداختن و این قانون کنسل شد و یک نفر رو شما میتونی بیاری که همسرم با من تونست بیاد. ولی اینجوری بود که ما ماسک نداشتیم. من به دکترم گفتم به من ماسک بده، میگفت که ببین به ما گفتن این ماسکا تا وقتی پاره میشه باید استفاده کنی. خیلی شرایط بدی بود، خیلی خیلی ترسناک بود. ولی لارا تو پیک اول کرونا به دنیا اومد که سختی های بچه دار شدن دور از خانواده و غربت و اینا رو بارها برابر زیادش کرد و ترسش. ولی آره دوران عجیبی بود. لارا که به دنیا اومد، خب ما دوستای خیلی خوبی داریم اینجا، خیلی خوب، خیلی عزیزم. ولی خب به خاطر که همه میدونستن که من چقدر نگرانم و خب هیچ خبری از واکسن اون موقع هنوز نبود، هیچ کس نیومد بچه رو ببینه. می اومدن دوستای ما کاری برای ما کردن که فکر میکنم بدون اونا واقعا شدنی نبود. ما تو خونه بودیم، یهو میدیدیم صدای در میاد، در باز میکردیم میدیدیم که 2 تا قابلمه پشت دره. بعد تا موقع مسیج میومد که غذا گذاشتم پشت در. تا انقدر این دوستای ما روزی 3 وعده غذا آوردن پشت در گذاشتن که من دیگه بعد 1 ماه گفتم بابا بسه، بچه ما 1 ماهه شد خوبه دیگه، خوبه، ما یه عالمه فریز کردیم. بعد من که نمیدونستم دوستامون همچین کاری برامون خواهند کرد، اصلا نمیدونستم همچین چیزی رو نیاز خواهند داشت. قبل از به دنیا اومدن لارا یه عالمم خودم مواد ماکارونی، مواد استانبولی اینا فریز کرده بودم آماده. بعد دیگه تا یه مدت هم اونا رو داشتیم و خلاصه زندگی خیلی راحت پیش رفت تا وقتی که لارا 5 ماهه شد و اولین واکسن رو ما زدیم. همه دوستای ما اولین واکسن رو زدن و همون موقع متاسفانه یکی از دوستای ما مادرش رو توی ایران از دست داد. چندین سال بود ندیده بودش، دوست خیلی نزدیک ما. و من حس کردم الان وقتیه که من لارا رو دیگه ببرم حضوری و خودش موقع به من میگفت که این قرص آرام بخش منه دیگه. من لارا رو اولین بار اون موقع بردم توی جمعی، بردمش، دوستم بغلش میکرد، با لارا بود و خیلی کمکش فکر میکنم میکرد اون موقع ها.
و البته که همه بچه‌هام به خاطر من توی صف نفرای اول صف واکسن بودن و واکسن‌ها رو همه رو زدن، چون من از همشون خواهش کردم که زود واکسن بزنن به خاطر لارا. و اینجور شد که پای لارا به جنب باز شد. دوباره کرونا، اگه یادتون باشه، بعد از که یه مقداری بعد واکسن اول اومد پایین، پیکش دوباره رفت بالا. دوباره ما یه 2-3 ماه قرنطینه کردیم خودمون رو و تا اینکه دیگه برگشتیم به حالت نرمال خوشبختانه. و خودش واکسن زد. واکسن زدن خودش دیگه نقطه عطف بود. پس توی ساپورتینگ نتورک رو اول از همه از طرف علیرضا، بعد از طرف دوستات داشتی؟ نبودن خانواده چقدر قصه سخت‌تر میکنه؟ ببین، من دوران بارداریم 1 بار گریه کردم. خیلی دلم خواست مامانم بود، خیلی، هیچی، همینجوری. ولی بعد گفتم خب نیست دیگه، بپذیر دیگه نیست. و من 2 تا خواهرم هم که زایمان کردن و بچه داشتن، کل آخرای بارداریشون اومدن خونه ما، پیش مامان بابام موندن. بچه‌هاشون شهر مامان بابام به دنیا اومدن. و من میدیدم که هر نوزادی تو خانواده ما به دنیا میاد، مامان من دیگه مسئول نوزاد است و اون مادر چقدر استراحت میکنه. من اینها رو نداشتم. ولی چیزی که من داشتم رو نمیدونم چقدر الان زمان فرق کرده، ولی اون موقع‌ها تو ایران کسی نداشت و اون همسری بود که صدشو گذاشته بود. یعنی صدشو گذاشته بود. علیرضا جوری پدری میکرد اون روزای بعد زایمان من که 1-2 بار دعوامون شد. یعنی من گفتم بچه‌مو بذار مراقبش باشم. میگفت نه، برو استراحت، برو بخواب، باید بری بخوابی. من شب تا صبح که نوزاد بیدار بود، علیرضا بیدار بود، نوزاد رو نگه می‌داشت، همه کاراشو میکرد. علیرضا یه دستکش، دکتر بهش یاد داده بود دستکش میکرد دستش، یه دونه سرنگ کوچولو، یه لوله خیلی نازک که باهاش مثلا سرم میزنن، میذاش میچسبوند به انگشتش، این ورش رو میزد توی سرنگ، انگشتش رو میذاشت تو دهن لارا که لارا مک بزنه آروم با این سرنگ، شیر رو میریخت تو دهنش که بچه فکر کنه که داره شیر میخوره، مک میزنه تنبل نشه و از اون مادر بچه اونجا استراحت کنه. شب تا صبح اینجوری لارا رو نگه میداشت و صبح من 5 صبح میومدم، 5-6 صبح لارا رو میگرفتم و تازه اون موقع ساعت خواب لارا بود. یعنی من لارا رو میگرفتم میذاشتم اینجا روی سینه خودم و دوتامون میخوابیدیم. علیرضا هم میرفت میخوابید طفلی. علیرضا اینطوری داخل خونه و دوستای ما از بیرون خونه کاری کردن که من سختی اصلا نکشم. ببین هیراد، مادر و خواهر آدم هیچ کس جاشونو نمیگیره، هیچ کس. و تو با در مورد بچت به هیچ کس، حس میکنم یه زن جز مادر و خواهر خودش نمیتونه اعتماد کنه. من میدونم که فقط اگر مادر یا خواهرم بودن میتونستم نوزاد رو بدم و برم بگیرم تخت بخوابم. ولی دوستای ما کاری کردن که حداقل اون 1 ماه اول من نگران غذا و خورد و خوراکمون نباشم و این خیلی مهم بود، خیلی مهم بود. ما 100% تمرکزمون گذاشته بودیم روی لارا و این تازه نه تنها غذا، یعنی دوستای من میوه قاچ میکردن میآوردن با غذا، میوه میذاشتن، بعد یه گلدون گلم میذاشتن، گل میذاشتن و برنج و خورش و غذا. و مثلا اینجوری بود که یه بار یکی از دوستای من زنگ زد گفت غذا دارین امروز؟ گفتم ببین من به همه گفتم امروز غذا نیارین چون تو فریزر پر غذاست. گفت نه نمیشه که، ما غذا رو گاز الان میارم. قابلمه غذاشون از رو گاز آورد گذاشت پشت در خونه ما و برای خودشون رفت غذای جدا درست کرد. دوستای ما اینجوری دور ما رو گرفتن و این دوستا هستن که میگم ما میخوایم بمونیم و میخوام که خانواده لارا و فامیل لارا بمونن اینا، چون الان لارا اونا رو فامیل خونیش میدونه، فکر میکنه که واقعا خاله و عمو همینن، همه خاله ها و عموها اینجوری هم و با مفهوم دیگه ای خیلی آشنا نیست و من خیلی خوشحالم که لارا این بچه ها رو دارم. پس کلا میشه گفت بچه دار شدن سخت نسبت به آدمی که اونجا سیتیزن خانواده داره. خیلی سخت‌تره از اون نظر، خیلی سخت‌تره. ببین ما بارها پیش اومد که مجبور شدیم به هر دلیلی نصف شب بریم بیمارستان، نه به خاطر لارا، بیشتر به خاطر من. چند بار یه سری مشکلات سلامتی داشتم و ما بچه خواب رو برمی‌داشتیم میذاشتیم توی صندلی ماشین، میبردیم با خودمون. علیرضا با بچه میموند توی ماشین و منی که مثلا پام شکسته، 1 بار پام شکسته بود، تنها میرفتم توی اورژانس.
یک بار دیگه شوک آنافیلاکسی داشتم و اصلا حتی نفس نمیتونستم بکشم، برای اینکه نمیخواستم بچه بیاد تو بیمارستان و برای اینکه مادر یا خواهر من نبودن که من برم نصف شب در خونه‌شون رو بزنم بگم بچه منو میشه بگیرید، من راحت با شوهرم برم بیمارستان. اینها هست، تو اون حد از ساپورت رو هیچ وقت نداری. و البته یه علت خیلی مهمش هم این بودش که توی تمام دوستای ما اولین نفری بودیم که بچه دار شده بودیم و دوستای ما هیچ کدوم بچه نداشتن. شاید اگر بین دوستای ما نفر بعدی بچه دار شه بتونه این اعتماد رو به من بکنه و بچهش رو بیاره بذاره پیش من. ولی من تو دوستام هیچ کدوم تجربه بچه نداشتم و هیچ وقت نشد این کار بکنم. ولی آره، سخته، خیلی سخته. حالا اصلا نمیخوام دراماش کنم، ولی طبیعته. یعنی مطمئنم میلیاردها آدم هم میلیونها آدم هم این کارو کردن و به هر حال طبیعت انسانه و کارش نمیشه کرد. دقیقا. و این خودش یه جورایی من همیشه یک زایمان، یک میرکل میبینم، معجزه میبینم که یه بچه حتما سالم در بیاد و مشکلی نباشه، چون واقعا اون همه دی ان ای رو تو بخوای کپی بکنی و بچه سالم در بیاد خودش هنریه. خوبه که آدم، یعنی یه خوبیش اینه که ماها قبل از اینکه تصمیم برای بچه دار شدن بگیریم به این فکر نمی‌کنیم و تازه بعد که بچه به دنیا میاد میگیم وای، این که بچه سالم باشه یه شانس خیلی بزرگ، اگه احتمال کمه، یعنی انقدر میتونه چیزایی این وسط اشتباه بشه که واقعا این شانسه. و مادر پدرهایی که بچهشون یکی از این اون وسط یکی از این چیزا اشتباه رفته، اونا پیامبرای اصلی و هیروهای اصلی اونان که خیلی همه چیز براشون سخت‌تره. ولی آره، بچه دار شدن اینجوری و تو این شرایط سخته، ولی یک اعتماد به نفس خیلی بزرگی به من داد و یک قدرت بزرگی. یعنی مریم قبل مادر شدن با مریم بعد مادر شدن فرق کرد، همون لحظه بعد از زایمان فرق کرد و فکر میکنم علت اصلش همینه که خودم بودم، کسی نبود که کمک کنه و من بلافاصله بلند شدم و همه کارامو انجام دادم و این یه اعتماد به نفسی به من داد که خب اگه اینو تونستم همه چیه دیگرم میتونم. و حالا من یه ریلی میدیدم روی اینستاگرام که این رحمه بچه‌ای که داره بزرگتر میشه فشار میاره، قلبه داره به نفس زدن میفته، شوشه داره به نفس زدن میفته، روده میگه من دیگه جا ندارم کجا داری میای. این تغییرات فیزیکی و روحیه چقدر چالش بود واسه اون سال سوم پی‌اچ‌دی؟ یه کار جالبی که طبیعت با شما میکنه اینه که هورمون هایی ترشح میکنه که همه اینا رو فکر کنی قشنگه و لذت ببری. ولی من یادم یه شب بیدار شدم و شمردم بار 17می بود که میرفتم دستشویی و حالا با اون شکم بزرگی بلند شدنه خیلی کار سختیه، بلند شی بری برسی. بعد زدم زیر گریه. علیرضا ترسیده از خواب بیدار شد، با گریه من اومد، ترسیده بود، گفت چی شده؟ ترسید مثلا تو دستشویی آدم زده زیر گریه. گفتم که 17 بار اومدم دستشویی، من همینجا میخوابم یکم، بعد دیگه همونجا رو دستشویی صرف گوشم رسیدیم که یکم خوابیدم. خیلی سخته. از پایین که مثانه دیگه وجود نداره و از بالا هم مرتب اسید معده، یعنی یک معده درد بسیار وحشتناکی من داشتم به خاطر فشار شدیدی که به اسید معده میاد. ولی میگم تغییرات رو دوست داری به خاطر اینکه یه موجودی داخل بدنته که جونتو براش میدی و داره تکون میخوره و این میچرخه، این آرنج رو حس میکنی از این ور داره میره اون ور. و من یه موقع گفتم ای علیرضا ببین آرنجشه، میترسید خودش رو میکشید در خم. ولی تویی که اون تویی باش حرف میزنی، باهاش براش کتاب میخونی و اون باندینگ شروع میشه، اذیتت نمیکنه. من بارداری خوب و راحتی داشتم خوشبختانه. خیلی البته دیابت بارداری داشتم، کسایی که میبینین اگر براتون پیش اومد ازش نترسید. من 2 ماه آخر روزی 2 بار انسولین تزریق میکردم به خاطر اینکه دیابت بارداری داشتم و
این سخت بود، آسون نبود تزریق کردن روزی 2 بار و مرتب نگران وضعیت قند خون بودن. روزی 4 بار پک میکردم انگشتم و قند خونم و اندازه میگرفتم، ولی در کل بارداری راحتی داشتم. یه کامپلیکیشن کوچیک هم داشتم که براش چند هفته هر روز مجبور بودم چند ساعت چک بشم. یکی از رگ‌هایی که به بچه میرسید خون رسانیش کم شده بود، ولی از اون باردارهایی نبودم که هی حالشون به هم میخوره، هی بالا میارن، که اون واقعا وحشتناکه. بارداری خوب و راحتی داشتم و تغییرات فیزیکی و جسمی که هرگز جبران نمیشن و هرگز عادی نمیشن رو هم دوست داشتم و همه مادرها دوستش دارن فکر میکنم. و برای منتال هلت چی؟ افسردگی زایمان یا بعد از زایمان؟ افسردگی بعد زایمان، ببین فکر میکنم تا یه حدی داشتم، ولی خیلی کم بود احتمالاً، چون افسردگی بعد زایمان چیزی نیست که من بگم سرم انقدر شلوغ بود که نمیتونستم بهش اهمیت بدم. نه، فکر میکنم شاید نداشتم یا خیلی کم داشتم، ولی به نظر خود من بعد زایمان علیرضا یک مقداری، اگر افسردگی بعد زایمان که میگن برای پدرها هم هست، به نظرم علیرضا یک مقداری اونو داشت و بیشتر از این بخشی اومده بود که علیرضا یک آدمیه که خیلی نگران تأمین کردن و مسئولیت‌های من و لاراست و اون یهو انگار این تو گوشی رو خورد که ای وای من مسئول این آدمم و حالا چی کار کنم. و بلافاصله بعد از اینم بود که پی‌اچ‌دی‌ش رو دفاع کرده بود و دنبال جاب بود و خیلی خیلی نگران بود. ولی نه، من فکر میکنم افسردگی بعد از زایمان نداشتم و البته پزشک خوبی داشتم که خیلی چک میکرد من رو برای افسردگی و اگر داشتم حتما منو ارجاع میداد به جایی که باید میداد. برای کل این دوره مهاجرت تحصیلی ما خیلی صحبت کردیم در مورد اینکه چقدر این منتال هلس مهمه توی اپیزودهای قبلی. دوستم نظر تو رو بدونم این پروسه مهاجرت تحصیلی و حالا بچه هم که اضافه میشه و حالا کلا زندگی عادی توی کشور دیگه در مورد این منتال هلس چه پیشنهاداتی داری؟ من نمیدونم چجوری میتونم از همه بخوام که جدیش بگیرن. ما یه مایندستی بعضیامون داریم که مثلا از ایران که میایم که انگار این چیزا شوخیه، یا تراپیست و مشاور مال کسایی که مشکلی دارن. من الان خودم از تراپیست استفاده میکنم، تراپیست داریم، تراپیست خیلی خوبی دارم. برای لارا تراپیست دارم، یعنی با مشورت تراپیست کودک قدم به قدم دارم پیش میرم و خیلی خیلی خوشحالم از این بابت. و من دچار منتال بریکداون شدم در طول این سالها و اینجوریه که نمیفهمی، فکر میکنی زندگی عادی اینه، فکر میکنی تو اینی و یهو یه جا کم میاری و اون کم آوردنه اونجا بده، چون که نمیدونی چی کار خواهی کرد وقتی که دیگه به اون آستانه برسی. واقعا ممکنه بزنی زیر همه چی، ممکنه که به اطرافیانت از نظر روحی روانی آسیب برسونی و منتال هلت طول کشید تا من بپذیرم، طول کشید تا آشناشم. من ادوایزرم یه خوبی دیگه ای داشت بود که خیلی اعتقاد داشت به منتال هلت، به ورک لایف بالانس و خیلی منو پوش میکرد به سمت کلاسای زن، به سمت کلاسایی که دانشگاه خیلی ریسورس داره، خیلی زیاد ریسورس دارن دانشگاه ها، مشاورهای مجانی دارن، نمیدونم کلاسای منتال هلت و منتال هلت گروهی دارن، کلاسای ریلکسیشن دارن و مدیتیشن دارن. من رفتم سمت اینا، ولی بزرگترین قدم رو وقتی برداشتم که تصمیم گرفتم تراپیستی داشته باشم که باهاش صحبت میکنم و تصمیم گرفتم برای پرورش بچه و رشد لارا تراپیست داشته باشم. خیلی سخته، همه چی رو هم، کار بیرون، مهاجرت، دوری از خانواده و رو همه اینا، بچه و استرسای بچه دیگه خیلی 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 باید عجیبه به نظر من که آدم کم نیاره و نیاز نداشته باشه به اینکه کسی که تو مسیر کمکش کنه. تراپی رو توصیه میکنم، خیلی زیاد توصیه میکنم. اسم لارا اسم خاصیه، چجوری به این اسم رسیدی؟ لارا، خب اولا شما وقتی خارج از ایران بچه دار میشی باید یه اسمی پیدا کنی که هم بین المللیه و هم میتونی براش شناسنامه ایرانی بگیری، اگر دوست داشته باشی شناسنامه ایرانی بگیری، یعنی اگر بخوای روزی بچه تو ایران ببری. خب ما اسمی میخواستیم که توی هر دو زمینه وجود داره. یه راهی که خیلی انجام میدن اینه که یه اسم ایرانی میذارن و یه میدل نیم کاملا خارجی،
یا برعکس یه اسم کاملا خارجی و یه میدل نیم ایرانی میذارن. ما دوست داشتیم جای میدل نیم رو برای لارا خالی بذاریم که اگر روزی بزرگ شد و دوست داشت اسم دیگه ای داشته باشه یا از اسم خودش به هر دلیلی راضی نبود بتونه یک میدل نیم انتخاب کنه خیلی رسمی. چون انتخاب میدل نیم خیلی پرسه کاغذ بازیش کمتره تا اسمت رو بری عوض کنی. گفتیم که دوست نداریم ببخشید دوست همینجا بخوام قطعت کنم، کاربرد میدل نیمه چیه؟ کاربرد میدل نیم توی آمریکا من جوری که برام توضیح دادن اینه که از تکراری شدن اسم بیشتر جلوگیری کنه، چون خیلی اسم و فامیل های تکراری یک زمانی بوده و اینجوری مثلا میگن دیوید برایان دنیل مثلا با دیوید جک دنیل، این دوتا قابل جدا شدنن. میدل نیم خیلی روتینه توی آمریکا، خیلی زیاده، ولی خانواده هایی که مهاجرن اکثرا این استفاده رو میکنن که یکیشو ایرانی میذارن یکیشو خارجی میذارن و اینجوری میتونن با اون ایرانی شناسنامه ایرانی بگیرن، با آمریکایی که خب تو آمریکاست و خیلی راحته زندگیش و اینجوری هر دوتا رو داره. ما دوست نداشتیم میدل نیم داشته باشه. حالا اون موقع به من گفتن نسل جدیدم باز یکم دارن به این سمت میرن که میدل نیمو دارن حذف میکنن و ما تصمیم گرفتیم میدل نیمو بیخیالش بشیم. یه سری اسم داشتیم هی دنبال اسم خوب میگشتیم تا اینکه یک روز علیرضا اون موقع درس میداد، داشت لیست اسم گفت بیا اسم دانشجوامو بگیم ببینیم شاید یکیشون یه جرقه‌ای توی ذهنمون بندازه. دو تایی اسم رو خوندیم و اسم یکی از این بچه ها لورا بود و گفت لورا. رچو گفتم راستی من از یه جایی میدونم که اسم لارا توی فارسی ثبت میشه. یک نفر یک بار به من گفته بود که مثلا یه فامیل دورشون اسم دخترش لارا هست و من پرسیدم و گفته ثبت میشه. بعد همون لحظه هر دومون از اسم لارا خیلی خوشمون اومد، ولی خب موکول کردیم یک محدودیتی که ما داشتیم این بود که برامون مهم بود اسمی بذاریم که کسی از ما نپرسه معنیش چیه، معنیش توش باشه. مثلا اسم پسر، مثلا من میگفتم اگر پسر داشتم دوست دارم اسمشو بذارم راستین یا مثلا نیک، یه همچین چیزی. یا برای دختر کاندید ما برای اسم دختر نیکی و آوا بودن، این دوتا اسمی بود که بهش فکر میکردیم. ولی به لارا که رسیدیم دیدیم خب اینجوری نیست، معنیش مشخص نیست ولی خیلی دوستش داریم انگار. یکم سرچ کردیم دیدیم که خب معنیش هم خیلی قشنگه، اینترنشنال، تو چند تا کشور اسم پاپیولاریه و تصمیم گرفتیم که با لارا پیش بریم و هرچی جلوتر رفتیم با دوستای آمریکایی خیلی مشورت کردیم در مورد تلفظش، در مورد اینکه چجوری بنویسیم و نهایتا به این نتیجه رسیدیم که انتخاب خیلی خوبیه. لارای من LARA نوشته میشه، LAURA هم میتونست نوشته شه که لورا بیشتر خونده میشه ولی فارسیش لاراه، که اونم باز دوستای آمریکاییمون میگفتن که الان اسمهایی که یونیک تر نوشته میشن بیشتر طرفدار دارن، اون یه مقداری لورا نوشتنش قدیمی ترش میکنه، لورا با لارا هم فرق داره و اینکه ما تصمیم گرفتیم با لارا بریم. خودمونم طرفدار اسم کوتاه‌تر بودیم و تا الان که راضی هستیم از انتخابمون. در مورد معنیشم توی فارسی هم توی ترکی هست و هم توی کردی هست. توی ترکی لارا میشه پری دریایی و توی کردی میشه ظریف و زیبا، یه چیزی که میخوان بگم ظریف و زیباست. توی ترکیه مثلا میشه فرشته آب، حالا باز همون پری دریایی طور میشه. توی روسیه معنی نگهبان، نه توی روسیه معنی شاد میده، توی یونانی معنی نگهبان، فرشته نگهبان میده دیگه. خلاصه به مارسش کردیم دیدیم خب همه جا معنی خوبی داره و دوستش هم داریم. و از اون ور توی آمریکا انیشیال هم خیلی مهمه، یعنی خیلی جا به جای اسم و فامیل از انیشیالتون به جای امضا باید حرف اول اسم و حرف اول فامیل رو بذاری که اونم مهمه که معنی بدی نده، به خاطر اینکه بولی کردن وجود داره. حالا بعدن تو نمیخوای مثلا اینیشال بچت یه چیزی بشه که میتونه مختصر یه کلمه بدی باشه یا جای بدی استفاده بشه یا هر چیزی. و دیدیم که خب لارای من فامیلش با وی شروع میشه و الوی اینیشیالز خوبی هم هست، چرا که نه، و باهاش رفتیم و همه چیزم خوب پیش رفت خوشبختانه. برگردی عقب
تو اون موقعیت بچه دار میشی؟ راستشو بگم یا اونی بگم که بهتر همه فکر میکنن باید بگم. اه، ببین، بچه دار شدن خیلی سخته برای من. بچه داشتن خیلی خیلی پیش میاد که بگم چقدر کار سختیه، چرا من این کارو کردم، چرا یک نفر به من نگفت، چرا اینا رو میگم. و اگر برگردم سال 2019 و با گوشت و پوست و استخون سختی هاش رو بدونم، نه، به شرطی که وقتی سختی هاشو میدونم ندونم لارا کیه و ندیده باشم و هیچ حسی از این آدم نداشته باشم. ولی اگر به خواب هم دیده باشم و به من میگن تو 10% شانس داری که این بچه ای تو باشه، حتما 1000 بار دیگه این کارو میکنم. ولی خیلی سخته و پیش میاد پشیمون بشم، پیش میاد که در لحظه فکر کنم پشیمونم، واقعا پیش میاد، ولی فقط لحظه است و میدونم که حاضرم که همه چیزو ببازم ولی این یه دونه رو نبازم. یه مامان بزرگ من، خاله من اون موقع میگفتن آدم گرگ بیابون بشه ولی مادر نشه. اینو همیشه میگفتن و من میگفتم آقا چیکارتون کردیم مگه هی میگید. ولی میفهمم که میگن برای اینکه یک فشاری روی قلبت و مغزته، یک نگرانی وحشتناکی همیشه باهاته که میگی کاش نبود و اگر این نگرانی ها، اگر یه اتفاقی بیفته چی، اگر نتونم اینجا از پسش بر بیام چی. فقط اینا هست. یعنی حالا تو بگذار کنار شب بیداری ها رو، از خودگذشتگی ها رو، فداکاری ها رو، که من هیچ وقت بعد از مادر شدنم نتونستم جاب هایی که فکر میکردم میتونم بگیرم و دوست دارم بگیرم و اپلای کنم، چون میدونستم باید برم دور بشم، بچه رو از همون کوچولویی بذارم مهد یا همش پیش پرستار باشه. اینا رو اصلا کاری ندارم. ولی هر یک ساعتی که بچه نیست میگی اگر الان آمریکا مثلا، یه مثالش، اگر این اتفاقای وحشتناکای شوتینگ تو مدرسه بچه من بیفته، اگر فلان مریضی دامن بچه منو بگیره، اگه، همیشه این فکرها هست، همیشه هست و انقدر بعضی موقع شدید میشه که میگی چرا من این کار کردم، بابا داشتم زندگیمو میکردم دیگه. و قضاوت میشی. بهت میگن آدمای مسن‌تر اگه جلوشون بگی میگن که دهنتو گاز بگیر، خدا رو شکر کن، زبونتو گاز بگیر. بابا خدا رو شکر میکنم، خدای شکرت. ولی اگر میدونستم انقدر سخته، انقدر قرار اذیت بشم و انقدر قراره نگران یک کس دیگه باشم، شاید این کار واقعا نمیکردم. و تازه این منم با بچه‌ای که سالم به دنیا اومده و مشکلات جسمی و روحی و این چیزا با خودش نداره، ولی میشناسم دوستایی که بچه هاشون مشکلاتی دارن و واقعا نمیدونم اونا دیگه چقدر دارن سخت میگذرونن. مامان من میگه فکر نکنید رفتید بزرگ شدید بچه دارید. من هر شب که میخوابم دونه دونه رو تیک میزنم توی مغزم که خب امروز خبر داری از مریم؟ اوکی بوده. آره. امروز از اون خبر داری؟ از اون خبر داری؟ اوکی، همه خوبن. فلانی یه ذره ناراحت به نظر اومد، اون یکیشون یه ذره به نظر میاد یه چیزیشه نمیگه و این همیشه هست و هیچ کارش نمیشه کرد. من روزی که رفتم به استادم گفتم که بار دارم، بلند شد از پشت میزش با من دست داد، گفت به تبریک میگم. جمله دومش این بود که زندگی تو رو برای همیشه عوض کردی. و گفتم داری میترسونیم؟ گفت باید بترسی چون این کار کردی با خودت و دیگه هرگز نمیتونی برگردی، یک قدم به عقب برداری. و راست میگه. فکر کنم تنها کاری توی دنیا که دکمه آندو نداره و تحت هیچ شرایطی نمیتونی این رو تغییر بدی. به نظرم اگر کسی با علم، یعنی کسی تصمیم بگیره که بچه دار بشه و تا یه حدی از این چیزا خبر داشته باشه، آدم بسیار شجاعیه، بسیار بسیار شجاعیه. تصمیم شجاعانه‌ایه و ما هم تصمیم گرفتیم، تا حد زیادیش رو میدونستیم، تا حد زیادیش هم نمیدونستیم، ولی آخر شب به قول اینا at the end of the day وقتی که میخوایم بریم بگیریم بخوابیم، از تصمیممون راضی و خوشحالیم و دلمون تنگ شده برای اون جوجه‌ای که 2 ساعت پیش خوابیده و 2 ساعت الان نیست، آرامشمون رو ازمون بگیره. بریم سراغ بخش نهایی. ما اولی که شروع کردیم رو با
شجاعت زنان ایران شروع کردیم. اگه بخوای به زنان و دختران ایرانی که تو این مسیر، یعنی ساینس، تکنولوژی، انجینیرینگ، متماتیکس یا به اصطلاح همون استم هستن، یه درس کلیدی از مسیری که خودت طی کردی بخوای انتقال بدی، چی بهشون میگی؟ مهمترین چیزی که من طول کشید تا یاد بگیرم این بود که چیزایی که تو مغزمون کردن رو باید بریزیم دور. لازم نیست هیچ جا به خاطر زن بودنمون و به خاطر مهاجر بودنمون. این موضوع من رو خیلی اذیت کرد. طول کشید تا بفهمم من اگر زنم و اگر مهاجرم لازم نیست از حقم کوتاه بیام، لازم نیست فکر کنم طرف مقابل داره به من لطف میکنه. نه، لیاقت داشتم که اینجام، شما هم لیاقت دارین که توی این مسیرین. کلیشه ها رو بریزین دور و فقط کاری که تصمیم گرفتین بکنین و بکنین و برین جلو. من طول کشید، کسی اینا رو به من نگفت. من خیلی اوقات فکر کردم اگر طرف به من پیشنهاد شغل داده داره به هم لطف میکنه و بنابراین نباید بلنشم بگم با این قسمت پیشنهاد شغلیت موافق نیستم، چون که مهاجرم، چون که زنم. اینها من رو عقب انداخت. نذارید شما رو عقب بندازه، نترسین، برین جلو و اینکه نترسین. ماها شجاعیم، زنای ایرانی شجاعن. داریم میبینیم نمونه هاشو. ما که به گرد پای اونام نمیرسیم، ولی خب آینده روشنه. آینده روشنه. برای بخش بچه دار شدنش، اینا برای بخش تحصیل و حالا تخصصیش بود. برای بخش بچه دار شدنش من خواهش میکنم فکر کنید. این کلیشه‌ای که چون همه بچه دارن منم باید بچه داشته باشم و بذارین کنار. فکر کنید، تصمیم 2 نفره بگیرید. بچه دار شدن تصمیم 2 نفره است. مشاور برید، مطمئن شید مشاور به شما این اوکی رو میده که شما از نظر روانی و روحی آماده بچه دار شدنید. اگر شما بچه دار آماده نباشید نمیشه. من و همسرم اوکی رو گرفتیم و گفتن شما خیلی پدر مادر خوبی خواهید شد و خیلی آماده اید، ولی بارها و بارها و بارها به لبه رسیدیم. به نظرم بارها و بارها داشتیم کم می آوردیم، سخت شد، بیچاره شدیم، تا اینکه از تراپی هم شروع کردیم توی این مسیر استفاده کردن. تراپی خیلی خوبه، کمک بزرگیه. خیلی چیزا راجع به بچه هست که باورتون نمیشه که انقدر ساده میشه با یه کمک کوچیک تراپیست حل بشه، و خیلی چیزا راجع به بچه هست که خیلی نرماله و شما ازش ترسیدی و فکر میکنی بچه شما یه مشکلی داره. تراپیست اونجاست که اون چیزایی که تو کتاب درسی یه مثال بوده براشونو بیاد به شما بگه. انقدر براشون ساده است، انقدر براشون روتینه. زندگی من با لارا بچه خیلی خوبیه. لارا از اولش بچه‌ای بود که به طور جالبی اهل نگوشییت کردن و اهل صحبت کردن بود. یعنی اگر میومد میگفت من آب نبات میخوام و همه بچه‌ها داشتن آب نبات میخوردن، کافی بود بهش بگم که ببین مامان توی این آب نبات شکر هست و این شکر میره توی دندونت و الان چون مسواک دم دستت نیست بزنی پشت سرش میمونه، آسیب میزنه. میتونیم اینو بذاریم زیر بالشت یا بذاریم توی جیبت، مثلا فلان موقع بخوریم. و این قبول میکرد. یک همچین بچه‌ای بوده همیشه. ولی من با همین بچه‌م چالش داشتم، چون که بچه است، چون که مغزش داره رشد میکنه و چالش ایجاد میکنه. و تصمیم گرفتم برم سراغ مشاور، تراپیست کودک. و از وقتی گرفتم سراغ تراپیست کودک، همون چالش هایی که هم تمام شد و رفت و احساس میکنم دارم بچه‌ای رو بزرگ میکنم که خیلی سالمتر از نظر روانی. ما زنجیره آسیب‌های روحی روانی رو باید قطع کنیم. هممون اینو دیدیم، چون که مادرهای ما این آموزش‌ها رو ندیده بودن. مادرهای ما تراپیست نمیرفتن، پیش تراپیست نمیرفتن. مادرهای ما مادرهاشون اینها رو بلد نبودن و هی رسیده به ما و ما قطعش میکنیم. راهش هم همینه. راهش اینه که از متخصص‌ها کنارش مشورت بگیریم و پیش بریم. هیراد خیلی حرف از لارا زدم. فکر کنم بد نباشه که توضیح هم بدم. لارا الان 4 سال و 7 ماهشه تقریبا و یک دختر بچه موفرفری با مزه، خیلی شیرین زبونه، عاشق هنر و رقص و نقاشی و آواز خوندنه و من خیلی از داشتنش خوشحالم. من میگم پیش میاد که از بچه دار شدن پشیمون شم. پیش میاد اون لحظه‌های خیلی سخت بگم چرا این کارو کردم.
ولی حتی همون لحظه سختم اگه به من بگن این دکمه رو اگه بزنی برمیگردی به 5 سال پیش، هیچ وقت نمیزنمش. دکمه رو پرتش میکنم از پنجره بیرون، هیچ کی هم نباید اون دکمه رو بزنه. و بچه دار شدن خوبه اگر که با فکر باشه و با بررسی های روان پزشکی و پزشکی باشه، دوتاش کنار هم. و به عنوان صحبت پایانی چیزی داری که اضافه بکنی؟ یه چیزی که میخوام بگم، خیلی زمان ما چالش بود و الانم هست، بحث مشارکت پدر مادر توی بچه دار شدنه. نمیدونم چقدر ممکنه کسایی که اینو گوش میدن به دردشون بخوره. بچه پدر و مادر رو همزمان میخواد، همه اینو میدونن، ولی مشارکت هایی که پدر میتونه توی بزرگ کردن بچه بکنه خیلی از اونی که ما میتونیم ببینیم زیادتره. خیلی ساده، چیزای ساده، مثل وقتی که مثلا لارا میاد به من 10 بار میگه که من میخوام الان این لباس رو بپوشم، من الان زمستون که بیرون داره برف میاد و یخ بندونه میخوام این تاپ با این شورت صورتی رو بپوشم برم بیرون. و میاد میگه my body my choice، من میخوام اینو بپوشم، تو نمیتونی به من بگی چی بپوش. و من با آرامش سعی میکنم میگم لارا جان نمیشه، دما رو ببین، اینو ببین. و دیگه این یه جایی من میفهمم که الان جمله بعدی ممکنه این باشه که این لباس رو ازش بگیرم پرت کنم اون ور، بگم نمیشه، تموم شد و رفت، به جای اینکه اون مادری بمونم که باید بمونم. و اون موقع است که علیرضا میاد میگه که لارا جان بیا ماما، میخوای به بابا بگی؟ و یه اشاره به من میکنه که تو الان دیگه برو خودتو نجات بده. این مشارکت ها مهمه، اینجاها برین و مغز مادر رو نجات بدین. من هیچ وقت نمیخواستم کسی بیاد بچه‌مو نگه داره برام بغل کنه، بچه‌مو بخوابونه. من احتیاج به یکی دارم که وقتی مغزم خسته میشه بهم کمک کنه و فکر کنم همه مادرها اینجوریان، ما مغزمون خسته میشه اونجا کمک کنین. و البته اینو بگم هر چقدر هم یک پدر کمک کنه تو همه چیز، تهش بچه که انتخاب میکنه که از کی بیشتر کار بکشه. تهش نصف شب که بیدار میشه جیغ میزنه میگه مامان، نمیگه بابا. ولی ولی باز هم تا به اون حد برسه دم باباهایی که کمک، بعدم میاد بگم کمک، حالا من میگم کمک ولی کمک نیست، وظیفه است. این یه چیزی که مال هر دوتونه و دوتایی باید پیش بریم. و اگر مامان‌ها شاد باشن بچه‌ها خیلی شادترن. من اینو دیدم وقتی که حال من بده دست خودم نیست و بروز نمیدم. من وقتی حالم بده، حالا از سر کارم خستم یا داغونم، اون روزا معمولا لارا رو میبرم بیرون، هستن میبرم کتابخونه، میبرم شهر بازی، میبرم رستوران، چون میدونم تو فضای خونه با من باشه. حالا اون 4 ساعت تا باباش از سر کار بیاد بهتره که نباشه که انرژی از من نگیره. ولی همون روزا حال لارا بدتر میشه. لارا قبل خواب یه موقع یه ذره لجباز میشه، لارا فرداش بلند میشه میگه اصلا نمیخوام برم مهد. و بعد تراپیست به من میگه مریم آخه حال تو خوب نیست، آخه تو خسته ای، تو معلومه استرس داری، اونم میگیره. و انقدر مستقیم بچه ها میگیرن از مادر. و مواظب مامانا باشیم. من بهترین روزام با لارا روزایی که بابای لارا خیلی مواظب منه و سخت‌ترین روزام با لارا روزاییه که با بابای لارا یه استکاکی بالاخره هممون میدونیم پیش میاد توی رابطه. و اگر یه روزی از دست بابای لارا ناراحت و عصبانی باشم، اون روز سخت‌ترین روزم برای بچه داریه. خیلی مهمه مواظب مامانا باشید. مامانا خوبن، گناه دارن. حالا نه همه مادرها مقدس واقعا نمیخوام بکنم، اصلا مادر مقدس نیستن، ولی مادرایی که دارن کارشون رو درست انجام میدن و ازشون مراقبت کنید. مادرایی که درست کارشون رو انجام نمیدن، اگر عمدی نیست براشون کمک پیدا کنید، خواهش میکنم. خیلی اوقات اون کسی که بچه رو به دنیا آورده نمیدونه افسرده است و یکی از کارهایی که افسردگی با تو میکنه اینه که نمیذاره دنبال کمک بری. لطفاً مراقب دوستاتون باشین، دوستایی که مادر میشن. من اگر دوستام نبودن مادر خوبی نمیشدم، مادر شادی نمیشدم. خیلی مدیون دوستامم. پذیرفتن یک بچه 4 سال و نیمه تو جمعشون، این خیلی اتفاق بزرگیه، خیلی، برای اینکه دوستای ما بچه ندارن و به هر حال جمع عوض میشه وقتی بچه هست، حد و مرزاشون عوض میشه. و انقدر دوستای ما قشنگ و با آغوش باز لارا رو توی جمع
راه میدن و کاری کردن که لارا، یعنی من خیلی اوقات این آپشن رو دارم که برای مهمونی پرستار بگیرم برای لارا و تنها بریم خودمون. خیلی اوقاتش این کار رو نمی‌کنیم به خاطر اینکه یا دوستامون میگن اگه این کار کردی خودت هم نیا، یا لارا میدونیم عاشق اون جمعه و این خیلی اتفاق بزرگه. من دوستی دارم که متاسفانه میگه که حس میکنه از جمع پس زده شده به خاطر اینکه بچه داره. دوستای ما لارا رو عین بچه خودشون، عین خواهرزاده و برادرزاده خودشون قبول کردن، دوستش دارن، با همه وجود بهش عشق میدن. دوست خوبی باشین برای بچه‌هایی که اینجا مادرشون نیست، خواهرشون نیست، تک و تنهان و اون بچه طفلی هیچ کس رو جز دوستای مامان باباش به عنوان فامیل نمیشناسه. و اینکه مثلا شماها باید یه ساعت مشخصی دارین روتین خواب بچه، مثلا تمام این ارنجمنت مهمونی عوض میشه دیگه، آخر شب نمیفته. خیلی خیلی بچه‌ها خیلی اوقات مهمونی رو به خاطر ما ناهار میذاشتن اون موقع‌هایی که لارا روتین خوابش خیلی دقیق بود. خب کوچیک‌تر که بود خیلی برای ما مهمتر بود. بچه‌ها خیلی توی روز مهمونی میگرفتن به خاطر لارا. دوستایی داریم که توی خونه سگ دارن و میدونستن که لارا از پارس سگ وقتی کوچیک‌تر بود میترسید و اینها، با این که ما اصرار میکردیم این کار نکنن ولی هر بار به من قبل مهمونی زنگ میزدن میگفتن ببین ما سگو بردیم گذاشتیم پیش فلانی، خواهش میکنیم لارا رو بیار. و این خیلی کار بزرگیه ها، خیلی، چون من میدونم که چقدر این کار سخته و چقدر من ارزش قائلم و قدر میدونم. حالا من در این حد واقعا نمیتونه آدم از بقیه توقع داشته باشه، ولی به دوست بچه دارتون کمک کنین که تنها نمونه. این که ما پدر مادر شادی هستیم اینه که دوستامون هیچ وقت باعث نشدن ما حس کنیم از جمع طرد شدیم یا حالا دیگه جامون توی اون جمع نیست. همه چی سر جاشه. موقعی که لارا قراره زودتر، به خاطر لارا مهمونی رو زودتر میگیرن، به خاطر لارا مهمونی رو ظهر میگیرن. خیلی اوقات به خاطر لارا اتاق مهمان رو آماده میکنن که ما لارا رو خواب اونجا بخوابونیم. از این کارا برامون خیلی زیاد میکنن. غذای جدا برای لارا موقعی که غذای جوریه که میدونن لارا ممکنه نخوره یا دوست نداره. بعضی دوستامون قاشق چنگال و بشقاب بچه تو خونهشون گذاشتن و اینا به تو این حس میده که خانواده داری اینجا. و میگم این دوستای ما خانواده ما شدن. برای دوستای بچه دارتون همچین آدمایی بشین. راه دوری نمیره، دنیا میچرخه و اون بچه، من همیشه میگم که اون بچه‌ای که اینجا هیچ خانواده و فامیلی نداره و شما خانوادهش میشین، اون بچه بعدها خیلی قدرتون رو خواهد دونست. دوستای خوبی باشید. بچه دارا رو نندازین دور لطفا. و حیفم یاد ازت نپرسم چون میدونم که یا حدس میزنم که به این خیلی اهمیت میدی و خب کیس مناسبی هستی که این سوال قضیه تمومش کنیم ازت بپرسم. در مورد سیفتی بچه ها با این دنیایی که داریم چه چیزهای مهمی و پدر مادرها، مثلا پدر مادرهایی که درگیر درسن، درگیر کار اولیه‌شون هستن، باید مراقب باشن؟ ببین هیچی جز بچه شما مهم نیست دیگه. وقتی اومد دیگه از همه چیز مهمتره. یه اتفاقی که برای من افتاد، من آدمی بودم که تا قبل از لارا اگر کسی حرفی میزد توی جمع منو ناراحت میکرد، کاری میکرد که ناراحت میشدم، معمولا سکوت میکردم و توی خودم میریختم و حالا بعدا خیلی عوارض داشت. ولی من در مورد لارا خط قرمز دارم. هیچکس، چه از خانواده‌های من و پدرش بگیر تا دوستامون تا غریبه ترها، هیچ کس هیچ وقت اجازه نداشته در مورد ظاهر لارا نظر بده. هیچ وقت کسی اجازه نداشته لارا رو بغل کنه بدون اجازه گرفتن، ببوستش بدون اجازه گرفتن و من هرگز تعارف نداشتم. یعنی اگر کسی لارا رو میخواست بغل کنه خیلی محکم میگفتم اگر اجازه نمیده لطفا بغلش نکنید. یا میگفتم مامان دوست نداری بغلت کنن میتونی های فایو بدی. یا اولین باری که میخواستم لارا رو ببرم ایران، نزدیک 2 سالش بود، گفتم من فقط به شرطی دارم میام که هیچکس هیچ شوخی با بچه من نکنه. بچه‌ست و شوخی و جدی رو نمیفهمه و هیچکس بهش دروغ نگه. یه بار سر ظهر داداشم خیلی دوست داشت لارا رو بغل کنه، هی گفت بیا بغلم، نمیرم. بعد داداشم گفت اگه بیای بغلم میبرم یه خوب برات میخرم. ساعت 1:30 ظهر اینا بود. این رفت بغلش کرد. به داداشم گفتم بلند شو، باید بری الان براش یه چیزی بخری. گفت بابا میرم، عصری میرفتم. گفتم نه باید الان بری، حق نداری به بچه دروغ بگی. من خیلی رک و خیلی مستقیم برخورد میکنم همه جا. این از بخش
سیفتیش از بیرون، چیزایی که میتونم کنترل کنم. در مورد سیفتی های جنسیتی که خب خیلی مهمن، اصلا اون بچگی آموزش ببینن مسائل جنسی. توی آمریکا خیلی خوب کتاب های خوبی هست که من خوندم و یاد گرفتم، مثلا با مفهوم تاچ خوب و تاچ بد از کوچیکی بچه رو آشنا کنیم باهاش. مثلا مثال میزدم که مامان جان اگه یکی اومد مثلا دستش اونجوری کشید سر تو رو ناز کرد، این تاچ خوبه یا تاچ بده؟ خب این تاچ خوبه. اگر ولی یه نفر اومد مثلا دستشو کرد تو یقه تو، چی؟ اون تاچ خوبه یا تاچ بده؟ اون تاچ بده. تاچ بد باشه چی کار میکنیم؟ داد میزنیم، میگیم استاپ ایت و یه دونه سیفتی نتورکمون رو صدا میزنیم. سیفتی نتورک تو کیا هستن؟ مامانمه، بابامه، پرستارمه، معلممه. مثلا یه عده رو بهش معرفی کردم که همیشه میتونه روی اینا حساب کنی. بحث این که بدنت مال خودته، اینا همه رو باید آموزش بدیم، مرتب آموزش میدیم، خب اینا همش هست. ولی خب همیشه هم میدونی با همه این چیزا خطرها کم میشن ولی قطع نمیشن و چارچشی همیشه باید مراقب بچه باشیم. من یه آدمیم که از اول بین من و علیرضا این قرار بوده که ما بچه‌مون رو با کسی تنها نمیذاریم به هیچ عنوان و این بوده و خواهد بود تا وقتی که ما ببینیم لارا به سنی رسیده که خوب میتونه از خودش مراقبت کنه. بجز پرستارش و من و پدرش، لارا تا به امروز با کسی تنها نمونده و نمیمونه. فلان هست کسی میخواد ناراحت بشه، میخواد نشه، هیچ چیزی مهمتر از این نیست برامون که خیالمون راحت باشه. چیز بیشتر از این از دستمون بر نمیاد تا سن 4 سال و نیمگی، ولی مرتب اینا رو هی تکرار میکنیم. 2 شب یه بار چند تا کتاب قصه داره راجع به بادی باوندری، راجع به کانسنت و اوکی دادن و اینکه هم تو باید باوندری بقیه رو رعایت کنی، هم اونا باید باوندری بقیه تو رو رعایت کنن و اینا همش هست. و خوشبختانه تا الان که موفق بوده. لارا خیلی محکم وای میسه، میگه که نمیخوام بغل بدم. مثلا میریم یه جای میگن که یه هاگ میدی، میگه نه نمیخوام، حتی نمیخوام های فایو بدم. ولی از اون به من مادرشم میگه که بهش میگم باید بری همون، میگه نه نمیخوام، این بادی منه، تو حق نداری به من بگی ببرش بشورش. که دیگه اونجا مادر ایرانی میاد رو کار رو میگه پتو برو ببینم. دمپای ابری رو در میارم، میگم تا 3 شمردم تو همون باش. ما از اول با مشورت مشاور تصمیم گرفتیم که اجازه بدیم زبان انگلیسی رو از انگلیسی زبان‌ها و از نیتیو ها یاد بگیره و زبان فارسی رو از ما یاد بگیره. ما یه لطف خیلی بزرگی که به خودمون در واقع کردیم به نظرم این بود که وقتی برای لارا از 11 ماهگی پرستار داشت توی خونه، چون من از خونه یه ساعتایی کار میکردم و پرستارش هم میومد توی خونه پیشش بود. برخلاف چیزی که توی دوستهای بچه دارم دیدم و همه تمایلشون به اینه که پرستار ایرانی بگیرن اولین بارها برای بچهشون، ما مستقیم سراغ پرستار آمریکایی، انگلیسی زبان آمریکایی و غیر مهاجر رفتیم و از پرستار خواستیم که بهش گفتیم مثلا هدفمون چیه. گفتیم ببین این بچه میخواد 2 سالگی بره مهد و من نمیخوام وقتی بچه‌م میره مهد زبان بلد نباشه و ایزوله بشه. و از طرفی برای من مهمه بچه من وقتی با بچه‌های مهده و بچه‌های مهد مثلا همشون یه شعری رو حفظن که تمام بچگیشون شنیدن، بچه منم اون شعر رو حفظ باشه و من اینو بلد نیستم. اگر همه بچه‌های مهد این بازی اینجوری رو نمیدونم به روش‌های عجیب غریب بلدن و من بلد نیستم، من میخوام بچه من بلد باشه. و پرستار پیدا کردن ما مثل یه معجزه بود. پرستاری که داریم که الان گادمادر لاراست، اگر روزی اتفاقی برای ما بیفته اختیار 100% لارا رو داره، اسمش توی وصیت‌نامه ماست، عضوی از خانواده ماست، واقعا مثل دختر برای من، دخترمه و اونم سنگ تمومش رو گذاشت. لارا به انگلیسی زبون باز کرد. مهد کاملا با بچه‌هایی که توی خانواده‌های کاملا آمریکایی به دنیا اومدن از نظر انگلیسی حرف زدن و از نظر شعر و قصه و سنت‌های آمریکایی و اینا هیچ فرقی نداره. هر چقدر که اونا بلدن اینم بلده. همه لالایی های سنتی که برای اونا خونده شده برای لارا خونده شده، حفظه. این از این طرفش. از اون طرفم شب یلدا و عید نوروز و ایران و این چیزا رو خوب میشناسه. با من و باباش فقط فارسی حرف میزنه، توی محیط مدرسه فقط انگلیسیه. به پرستارش سعی میکنه فارسی هم یاد بده، یه سری کلمه‌های فارسی بهش یاد داده.
و خیلی زیادم تازگی اصرار داره که میخواد اسپانیش یاد بگیره. خیلی زیاد کشف کرده که خب من الان یه دوستایی توی کلاس دارم که اسپانیش بلدن و من میخوام که اونم یاد بگیرم. میاد گاهی به من یه سری کلمه یاد میده، از اونا میپرسه، با هم رد و بدل میکنم. بچه‌ها خیلی باهوشن و ما لازم نیست کاری بکنیم، فقط لازمه جلوشون رو نگیریم. کاری که با نسل ما کردن و ما خیلی سعی میکنیم به لارا آزادی بدیم. خیلی زیاد ما اینجوری دور لارا راه میریم، دستشو نمیگیریم، فقط از دور مواظب بشیم. لارا بچه مستقلی بود از خیلی کوچیکی. مثلا من وقتی آشپزی میکردم میومدش تو آشپزخونه، میآوردمش یه کارد پلاستیکی بهش میدادم با گوجه، میگفتم بیا بر ماما مثلا کات کن. خیلی زیاد وارد این کارا من میکردمش. باباشم از اون طرف یه چیزی میخواست تعمیر کنه، میگفت بیا پیچ گوشت رو بچرخون، بیا این کار بکن. خیلی سعی کردیم که پروازش رو قیچی نکنیم. حالا یه مقداری برای خودمون سخت شده. بچه مستقلیه، یکم زیر بار حرف زور و بدون دلیل نمیره، همه چیزو با دلیل فقط قبول میکنه و خیلی اوقات نمیتونی دلیل بیاری، خیلی اوقات دلیل های اون بهتره و میگم معذرت میخوام، تو راست میگی، گروناپ ها هم اشتباه میکنن، ولی هرچی جلوی بچه رو نگیری، بچه آزادتر بار بیاد به نظرم بهتره و فقط دور و دور مراقبش باشیم. سعیم کردم نذارم ترس های مادرانم جلوشو بگیره، ببینیم که چی بار میاد چی میشه. ولی تا الان خوب بوده، موفق بوده به نظرم و تراپیست هم خیلی کمکم کرده. تراپیست فوق العاده خوبی که خیلی زیاد کمک کرده که ما همینجوری با لارا پیش بریم. خیلی درجا به من گفتش که امروز وقتشه که لارا رو دیگه بذاری کلاس موسیقی مثلا، من دارم میبینم که بچه الان باید این استعدادش اینجا بره، الان وقتشه که بچه رو بذاری کلاس فلان، الان وقتشه که با بچه اینجوری تا کنی. و این راهنمایی ها رو فقط یک متخصص میتونه بهت بده که خوب پیش بری و ما گرفتیم و با راهنمای متخصص داریم پیش میریم خوشبختانه. خیلی ساینتیفیک بچه رو این تربیت میکنی. ساینتیفیکه که به بچه فشار نیاد. آره کلا مخالف فشار آوردن به بچه. من مادریم که دوست دارم هیچ وقت از بچم کسی امتحان درسی نگیره و هرگز از بچم نمرش رو نخواهم پرسید تا جایی که خطرناک نشه بیرونش نکنن. سعی میکنم نخوام یه بچه پرفکشنیست بار بیارم، ولی یک بچه شاد و قوی بار بیارم. قوی و شاد بودن لارا برام مهمترین چیزیه که سعی میکنم تو تربیتش رعایت کنم. مریم عزیز، استروفیزیسیست از شهر کنتاکی که قراره دوباره برگردی به دانشگاه همینجایی که هستم. کنتاکی. آره همینجایی که هستی، از اون یکی صندلی میری اون یکی صندلیت. آره پشت سرت هم یه مدار نشون بده، روزنامه آپولو 11 درسته؟ آره این بذار ببینم حفظ هستم یا نه، جولای 1969 باید باشه. آره 21 جولای 1969 روزنامه‌ای که چاپ شد و گفتش که ما رفتیم روی مون. البته هم که اینم بگم که روزنامه واقعی که چاپ شده بود تیتر و همه چی همین بوده، این عکس هم بوده، ولی این عکس One small step for man, one giant leap for mankind، جمله معروف و عکس معروف، این 1 ماه طول کشیده تا برای پابلیک چاپ بشه و بیاد توی روزنامه. ولی آره این اولین چیزی بود که وقتی ما اومدیم توی خونه من به آفیس زدم و اینجا هم هستش و بهش هم افتخار میکنیم تا اینکه دوباره برگردیم روی ماها به زودی. واقعیه دیگه، تو هالیوود که فیلم برداریش نکرد. نه نکردم. قبول کنید از ما. خیلی مرسی ازت، کلی باید خوش مرسی از گذشت، تو هم هیراد. لحظات ممنون. احساسی و کلی ساینتیفیک داشتیم. کلی چیز یاد گرفتم ازت، امیدوارم بقیه هم استفاده رو ببرن. من این دیسکلیمر رو همیشه جاهای مختلف میگم. این دفعه آخرش باید بگم که ما صرفا قصد داشتیم یه گپی بزنیم. من مریم خیلی وقت میشناسم، دوست عزیزم، یه گپیه بین من و مریم که ریکورد میشه و امیدوارم که بقیه هم بتونن اون چیزی که میخوان رو ازش بردارن و هیچ چیز حقوقی یا هیچ توصیه
چی میشه گفتش دیسکلیمر دیگه، هیچ درسته. مسئولیتی به عهده ما نیست اگه مسئولیتون اون چیزی که میخواین اتفاق نیفته و امیدوارم که بیفته. مرسی ازت. مرسی از تو هیرات، خیلی آخر هفته خوبی داشته باشی و مرسی که تایم تو با من یه جوری هماهنگ کردی که هم من همه کارم تموم شده باشه و هم این که نشستی اینقدر طولانی. نمیدونم، امیدوارم پرحرفی و حوصله سربری نکرده باشم، ولی اصلا ممنون به خاطر این کار خیلی خوبی که داری میکنی. دستت هم درد نکنه. خیلی عزیزی، مرسی. قربونت برم، خدا مراقب خودت نگهدار. باش و که ببینمت باز به زودی.